را همچنان در سناریو گنجانیدیم، یعنی این را ما باید حذف بکنیم فقط دانشکده روانشناسی باشه یا نه هر دو؟ شما هر دور بگیم، خب بعد من در صحبت خب میگم که عدم حضور اینا به دلیل چی هست. باشه چشم، تشکر. تفاهم ایجاد نشه. تشکر. درود و سلام خدمت جناب رئیس گرامی و همچنین محاسب عزیز. یک موضوع دیگه هم هست در اجندا، معرفی استاد آرش ملکی است به نظرم. اینال اون بخشم بس که اگر اشتباه نکنم. نه چیز نداره عزیزم، معرفی نداره. سلام بر شما. یک ویدیو هست در مورد اتفاقی که افتاده و کلا کلیت بحران های طبیعی در افغانستان ایجاد بشه. بیوگرافی داستان ها نداره. سعی میکنیم که امشب انشاءالله خوب سریعتر جمع جور بکنیم که شما هم بریم به کارهای مختلف.
ناظرین گرامی، به تالار وبینارها و کنفرانس‌های دانشگاه آنلاین زن خوش آمدید. تیم تکنیکی عملیات وبینارها و کنفرانس‌های تصدی نشرات آنلاین محترمانه از تمامی اشتراک کنندگان و برگزار کنندگان برنامه موارد ذیل را جهت حفظ و تنظیم امور تقاضا می‌نمایند. 1. برای مهمانان و دستاندارکاران برنامه که به صورت مستقیم در آجندا سهیم هستند، رول و یا نقش کوهاست داده شده است که دارای یک سلسله مسئولیت ها و صلاحیت هایی هست که می خواهیم متوجه آن باشید. لطفاً در بخش های هاست منیجمنت که شامل روشن و خاموش نمودن مایک های سایر حاضرین، صلاحیت های کمره و صفحه، صلاحیت های ریاکشن و چت باکس و حاضری و اجازه نامه ورود می باشد مداخله ننمایید. این بخش مربوط تیم تکنیکی دانشگاه می شود. ضمناً در صورت روشن ماندن مایک های حاضرین و یا بیرون نمودن اشخاص و افراد ناخواسته از جلسه اقدام ننمایید. در صورتی که تعداد اشتراک کنندگان به حد اعظم برسد، تیم تکنیکی برای ثبات و نظم جلسه لینک را بسته نموده و ممکن در حدود 50 ست اضافی را به شکل رزرو خالی نگه دارد. از این رو در صورت آمدن درخواست های اشتراک شما اقدام به اکسپت نکنید. از همه مهمتر این که اگر می‌خواستید جلسه را نسبت به هر مشکلی ناخواسته وقت‌تر از مدت زمان معین ترک نمایید و یا به هر دلیل که شده است، لطفاً از فشار دادن گزینه End the call for everyone که بعد از کنسل برایتان ظاهر می شود جداً خودداری نمایید. حتی ترجیح می دهیم که از گزینه کنسل به صورت کلی پرهیز کنید و مستقیما تب و یا برنامه گوگل میتتان را کلوز یا بسته کنید. دوم، از سایر حاضرین و اشتراک کنندگان در برنامه تقاضا به عمل می آوریم تا پیام های چت باکس را صرفاً غرض سوالات و مسائل مرتبط با برنامه استفاده نمایند. هرگاه معلومات غیر مرتبط توسط افراد پرسیده شد، ممکن شخص مذکور از جلسه حذف گردد. بر علاوه از همه حاضرین جدا تقاضا به عمل می آید تا از علامت بلند نمودن دست هرگز در جریان برنامه استفاده نکنند. این گزینه صرف در بخش سوالات و جوابات مورد استفاده قرار می گیرد. شما می توانید جهت ابراز نظرتان از بخش ریاکشن ها استفاده کنید و در استفاده از آن نیز منصفانه عمل نمایید. لازم به ذکر است که هرگاه در جریان برنامه ارتباطتان قطع شد و یا بیرون شدید، دوباره می توانید از طریق لینک اصلی وارد شوید. همچنان اگر با کدام مشکل تکنیکی برخوردید می توانید با مدیر صاحب مربوط که با شما لینک برنامه را شریک ساخته است در تماس شوید و اگر مشکل اساسی داشته باشید آنها سوم برنامه با سایر اشتراک کنندگان از قبل در اشتراک گذاشته شده است. از این سایر اشتراک کنندگان از قبل در اشتراک گذاشته شده است. از این رو تغییرات بار الها، از کوی تو بیرون نشود پای خیالم، نکند فرق به حالم. چه برانی چه بخوانی، چه به اوجم برسانی، چه به خاکم بکشانی. نه من آنم که برنجم، نه تو آنی که برانی. نه من آنم که ز فیض نگهت چشم بپوشم، نه تو آنی که گدا را ننوازی به نگاهی. در اگر باز نگردد نروم باز به جایی، پشت دیوار نشینم چو گدا بر سر راهی. باز کن در
که جز این خانه مرا نیست پناهی. با نام و یاد پروردگار دانایی و زیبایی، آنکه اندیشه را بال پرواز انسان ساخت. درود و عرض ادب خدمت همه استادان گرامی، مهمانان عزیز، پژوهشگران محترم و دانشجویان علاقه‌مند. من تمنا حمیدی هستم، گرداننده این وبینار علمی و بسیار خوشحالم که در کنار همکارم فوزیه استانکزی امروز میزبان شما در این نشست علمی ارزشمند هستیم. امروز ما در خانه‌ای گرد آمده‌ایم که دیوارهایش از جنس دانش است و ستونهایش بر حقیقت و معرفت استوار. این نشست آینه‌ای است که در آن تلاش‌های علمی و پرسش‌های ژرف بازتاب می‌یابند و فرصتی است تا ذهن‌های پویا حقیقت را در پرتو علم و تجربه بجویند. از طرف دانشگاه آنلاین زن به ویژه دانشکده‌های حقوق و روانشناسی حضور پرمهرتان را در این وبینار تخصصی تحت عنوان بررسی جوانب زمین لرزه کنر از دیدگاه علوم روانشناسی و حقوق گرامی می‌داریم. در این لحظه مایلم خوشامدگویی داشته باشم از سروران ارجمند، شخصیت‌های علمی برجسته، اعضای هیئت علمی و مهمانان فرهیخته و عرض حرمت بی‌پایان برای تک تک عزیزانی که در راستای ترتیب این گردهمایی نقش ارزنده‌ای داشتند. هر یک جناب پوهنیار عبدالفرید سالنگی، رئیس و مؤسس دانشگاه آنلاین زن، پوهنمل سهیلا عرفانی، معاون علمی دانشگاه، استاد عادله زمانی، معاون امور محصلان، معاون محترم اداری، اعضای محترم هیئت رهبری دانشگاه هر یک، جناب دکتر محمد ظریف علم استانکزی، دکتر ضمیر ازمری، دکتر سید احمد ابراهیمی، دکتر نصرت الله و استاد فایزه زیرک. رؤسای محترم دانشکده‌ها، آمر صاحبان گرامی، مدیران گرانمهر، استادان عالی قدر و دانشپروران جوینده، همرازان، همسنگران و هم نفسان، مقدم خیرتان فرخنده باد. در مقام گرداننده این برنامه افتخار دارم نخستین لحظات این محفل را با ارج نهادن به سنت دانشمدارانه و با تمرکز بر شکوه دانایی آغاز نمایم. چه آغاز نیکویی خواهد بود اگر دروازه‌های این محفل علمی با آوای ملکوتی کلام خداوند گشوده شود. همان سخنی که قرن‌هاست چراغ راه انسان‌ها بوده است. اکنون با احترام از بانو زهره میرزاد گرامی دعوت می‌کنم تا آیاتی چند از کتاب آسمانی را تلاوت نمایند و فضای نشست امروز را به نور کلام الهی بیارایند. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين عن اللغو معرضون والذين هم للزكاة فاعلون والذين هم لفروجهم حافظون إلا أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الأمين الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. ربنا تقبل منا
إنك أنت السميع العليم وصلى الله تعالى على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. بسم الله الرحمن الرحیم. ګرانو استادانو، قدرمنو میلمنو، معززو ګډونوالو او د ښځې آنلاین پوهنتون درنو همکارانو، محترم رئیس صاحب، معاون صاحب او محصلینو، السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. ډیر ویاړ احساسوم چې د نن ورځې په دې علمي او معنوي غونډه کې ستاسو د خدمت ویاړ لرم. زموږ د ننني ویبینار موضوع ډیره ارزښتناکه او له ټولنیزو اړتیاوو ډکه ده. د نن ورځې موضوع د زلزلو د اړخونو څېړل د ارواپوهنې او حقوقو علومو لیدلوري څخه ده، چې نن شپه موږ هڅه کوو چې د پوهانو له خولې د زلزلو د رواني اغیزو او حقوقي اړخونو د علمي بحثونو ویناګانو څخه ګټه واخلو، ځکه چې دا موضوع نه یوازې علمي اړخ لري، بلکې زموږ د خلکو د ژوند، راتلونکي او ټولنیز ثبات لپاره هم خورا مهمه ده. زه په خپله او ستاسو په استازیتوب د دې ویبینار ټولو تنظیمونکو، د ښځې آنلاین پوهنتون محترم رهبرۍ او د همکارانو څخه د زړه له تله مننه کوم چې د داسې یو ګټور علمي بحث زمینه یې برابره کړې ده. هیله ده چې دا غونډه زموږ د پوهې او عملي تجربو د غنا سبب وګرځي او د خدای تعالی په فضل سره د زلزلو په وړاندې موږ د ټولنې د رواني چمتووالي او حقوقي درک لپاره یو مثبت ګام وشي. نو راځئ چې په ګډه دا علمي سفر پیل کړو. قدرمنو ګډونوالو، د ویبینار د ښکلي پیل په خاطر موږ ته ویاړ و چې د قرآن کریم مبارک آیتونه د محترمې قاري صاحبې اغلې زهره میرزاد له خولې څخه مو واورېده. ستاسو دا خوږ او معنوي تلاوت زموږ د پروګرام فضا روحاني او ښکلې کړه. له تاسو څخه د زړه له کومې مننه کوو. الله تعالی دې ستاسو آواز نور هم بابرکته کړي او تل دې د قرآن کریم د رڼا تر سیوري لاندې وساتي. اوس هم ستاسو ګډونوالو په اجازه غواړم د ښځې آنلاین پوهنتون په لنډه توګه معرفي کړم. د ښځې آنلاین پوهنتون کله چې د زده کړو دروازې په نجونو باندې وتړل شوې، خپل فعالیت په 2022 د دسامبر په 28 کې هر یو ښاغلي پوهنیار عبدالفرید سالنګي او میرمن فریده حیدري په مرسته پیل کړ، چې د دوی په زیار او نه ستړي کېدونکي هلو ځلو د علم ډیوه د یو روښانه لمر په څېر وځلېده او د تعلیم نه پاتې خویندې لاسنیوی وکړي، چې دا یو ستر ابتکار او لاسته راوړنه ده چې د دوی د زیار او هلو ځلو پر مټ لاسته راوړل شوې ده. اوس مهال په دې پوهنتون کې اوسني او مخکني دولتي او خصوصي استادان او زیات شمېر علمي او فرهنګي وطنپال او په علم مین شخصیتونه خپل با ارزښته وخت د دې هېواد د راتلونکي نسل د هیلو د پوره کېدو لپاره پرته د کوم مادي امتیاز په رضاکارانه او معیاري ډول وقف کړي دي. د دوی هر یو نه د زړه له تله منندوی یو او د الله پاک نه ورته په دارایانو کې د سرلوړۍ او سعادت غوښتونکي یو. اوس مهال د ښځې په آنلاین پوهنتون کې په 14 بېلابېلو پوهنځیو کې لکه معالجوي طب، ستوماتولوژي، فارمسي، قابلګي، حقوق، اقتصاد، انجینري، کمپیوټر ساینس، ژورنالیزم، شرعیات، ښوونه او روزنه، ارواپوهنه، کرنې او د ژبې او ادبیاتو پوهنځیو کې شاوخوا 17,000 محصلین په زده کړه باندې بوخت دي. په دې پوهنتون کې د تدریس ترڅنګ محصلینو ته د ظرفیت د لوړوالي لپاره لنډمهاله، اوږدمهاله پروګرامونه او ویبینارونه هم وړاندې کیږي، چې نننی پروګرام هم یو د همدې لنډمهاله پروګرامونو څخه دی. هیله ده چې د دې ماښامنۍ له خوږو خبرو اترو څخه په نازکو الفاظو خوند واخلو. مننه. اکنون برای آنکه نگاه روشن‌تری بر رسالت، اهداف و فعالیت‌های این وبینار علمی بیابیم، از تیم خلاق و توانای نشرات دانشگاه آنلاین زن تقاضا می‌نمایم که کلیپ تهیه شده را به نمایش بگذارند. افغانستان، سرزمین زیبای ما با کوههای سر به فلک کشیده‌اش به عنوان کشور کوهستانی و در تقاطع صفحات زمین ساختی قرار گرفته و در یکی از مناطق زلزله‌خیز جهان واقع شده است. موقعیت جغرافیایی و نابودی زیرساخت‌های اساسی باعث شده که در طول سالها
سرزمین زیبای ما شاهد بلایای طبیعی بسیار من جمله زلزله‌های ویرانگر با تلفات جانی و خسارات مالی گسترده باشد. با توجه به آسیب‌پذیری بالای مردم و زیرساخت‌های ضعیف، بررسی تعهدات بین‌المللی و دولت و مدیریت بحران و نیز مداخلات روانشناختی بر بحران‌ها برای بازماندگان از اهمیت حیاتی برخوردار است. اینک دانشگاه آنلاین زن با همکاری دو دانشکده روانشناسی و حقوق خود برای توجه و ارائه ویبینار علمی می‌پردازد تا گام مؤثر در جهت تاب‌آوری جامعه در برابر بلایای طبیعی و بحران‌های غیر مترقبه باشد. په ځانګړې توګه د تخنیکي ټیم څخه د زړه له تله مننه کوم چې د دغه ویډیو په چمتو کولو او څېړنو کې یې خپل ارزښتناک کار ترسره کړ. محترمو ګډونوالو، موږ ویاړو چې د دې علمي پروګرام په پیل کې زموږ تر ټولو دروند شخص د ښځې آنلاین پوهنتون بنسټ ایښودونکي قدرمن پوهنیار عبدالفرید سلنګي حضور لري. په ډېره خوښۍ او درناوي بلنه ورکوم محترم رئیس صاحب ته چې د افتتاحي وینا سره زموږ دا پروګرام نور هم ښکلی کړي. محترم رئیس صاحب، مهرباني. بسم الله الرحمن الرحیم. قبل از همه اتحاف دعا داریم بروی شهدای حادثه دلخراش و فاجعه بسا بزرگ که در ولایت های ننگرهار و کنر به اتفاق افتید. برای رفتگان بهشت برین و برای بازماندگان صبر جمیل خواهان هستیم. سلام و عرض و حرمت دارم خدمت جناب منصب بزرگوار زمانی صاحب، رؤسای محترم دانشکده ها، اعضای هیئت رهبری دانشگاه، اساتید عزیز و گرانارج دانشگاه آنلاین زن، آمیرین و مدیر صاحبان عزیز ما، دانشجویان و مهمانانی که امروز در محفل امروز حضور به هم رساندند. امیدوار هستم هر کجایی که هستین از آسیب‌های خشم و طبیعت از آسیب‌های زمینی و آسمانی در امان خداوند باشید. خوشحال هستم از اینکه یک بار دیگر در خدمت شما و روی موضوع دیگری که اتفاق افتید در خدمت شما هستیم و دانشگاه آنلاین زن مکلف خودش دانسته است آنچه را که اتفاق افتیده و پس لرزه هایی که وجود داره، آسیب هایی که بعد از اتفاق و فاجعه بزرگی که به اتفاق افتید واکاوی کنه و رویش بحث کنه تا که بتانه این مبحث علمی بتانه اونانی که متضرر شدن و آسیب دیدن بتانه اونا را کمک کنه و همچنان ما بتانیم در آینده از وقوع چنون حادثاتی که اصلا در دست خودمان نیست اما از بزرگ شدن فاجعه و یا هم در جلوگیری کنیم و بتانیم جان هموطنان خودمان را به نحوی بتانیم نجات بدیم. به همین لحاظ ما هفته قبل ختم قرآن عظیم شان داشتیم در روی گذشتگان زمین لرزی کنر که یک تعدادش از اقارب دانشجویان دانشگاه آنلاین زن بودند و امروز آمدیم که روی از این صحبت کنیم که چطور می توانیم به خاطر آگاهیگیری کاری را انجام بدیم که در آینده خدای نخواسته اگر اتفاق افتید بتانیم ابعاد این حادثه را به گونه‌ای مهار بسازیم که دیگر تلفات جانی و مالی همچنان نداشته باشد. من تشکری میکنم از دانشکده حقوق و علوم سیاسی، همین گونه از دانشکده روانشناسی ما که فعالانه در این عرصه کار کردن و این ویبینار هم به این مناسبت اختصاص دادن. من بحث بیشتر نمی داشته باشم، فقط میخوام یک مورد کوتاهی را اشاره داشته باشم، بعد حتما مناسب به روی عواملش و آنچه که اتفاق افتیده و هم تروماهایی که پس از سانحه هست صحبت خواهند داشت. ببینید
بدون شک اتفاق گفتید خیلی زیاد دلخراش بود و این اتفاق در هر سرزمین میفته. همین گونه که در ویدیوی تهیه شده که همکاران متحد دیدن، چون نظر به موقعیت جغرافیایی که افغانستان در اون موقعیت داره، ما همیشه دوچار خشم طبیعت بودیم. این دوچار خشم طبیعت تنها ناشی از زمین لرزه نبوده. ما برف کوچه ها را داشتیم که جان هموطنان ما را گرفتن. ما در عین زمان لغزش زمین داشتیم که جان هموطنان ما را گرفتن. ما در عین زمان سیلاب های را داشتیم که جان هموطنان ما را گرفتن و در اواخر حادثات ترافیکی و آتش سوزی های را داشتیم که جان هموطنان ما را گرفتن. بحث این نیست که چرا اتفاق افتیده، چون اتفاق از در هر کجای از دنیا میفته و بحث ما این است که چرا این اتفاق اینقدر خسارات بزرگ جانی و مالی را به مردم افغانستان وارد میکنه، که هم مسئولیت‌های اجتماعی داره و هم مسئولیت‌های حقوقی داره در قبال از این حادثه. هر کدام ما مسئول هستیم تا بتونیم مسئولیت‌های خودمون را انجام بدیم. از لحاظ حقوقی آنچه که مسئولیت برمیگرده برای حاکمیت ها، برای جامعه بین المللی، برای اشخاص و افرادی که به نحو مسئول بودند، چی قبل از حادثه و چی بعد از حادثه مسئولیت های حقوقی دارن و مسئولیت های ایمانی و وجدانی دارن که باید همکاری داشته باشند. خب ما هنوز در متاسفانه در اون حد نیستیم که بتانیم قبل از وقوع چنین حادثات به مردم ما آگاهی بدیم. من در دانشکده روانشناسی خط میره که با این مناسبت گرفته شده بود، در اونجا صحبت کردم. من گفتم که من با دوستایی بودم اینجا وقتی که از ابعاد حادثه اونا خبر شدن، از کشورهای دیگر هستن، برای من گفت که چرا آلارم نبود است که این آلارم به صدا در بیاید و مردم بفهمند که چنین حادثه در وقوع پیوسته و قبل از او چرا هشدار داده نشده. خب من نتونستم از شرم به عنوان یک کسی که از چنین سرزمینی هستیم که هنوز برق نداریم که رسه به یک آلارم واقعا جوابی نداشته برشان. دومی که فرهنگ چنین چیزی را نداریم و در بسا موارد حتی ما باور و اعتقاد نداریم که چنین چیزی اتفاق میفته. باران چه وقت میباره، سیلاب از کجا میاد، چه وقت میاد، گاهی وقتی را هم رد میکنیم. این هم که متاسفانه از مو فرهنگ ضعیفی است که از جامعه ما تو برخواسته. خب این علتی است که ما آگاه نبودیم و اتفاق افتید و حادثه به وقوع پیوست. اما آنچه که مسئولیت ما است بعد از اتفاق است، چطور ما باید کمک و به دستگیری قربانیان از حادثه باید ما شما برسیم. که بدون شک شما دیدین که با محض از اینکه حادثه به اتفاق میفته، حتی تا 2 هفته 800 ما نتونستیم از زیر خروارهای خاک بیرون کنیم. اما این 800 کسایی نبودند در ترکیه زندگی میکردن که کنام ساختمان بالایشان افتیده بود. باید ما مواد ماشینالات تکنیکی کار داشتیم که گادرها را پس کنن. ما نتونستیم از زیر چوب و دستک و خاک 800 بیرون کنیم. چرا؟ شما دیدین که ما با ابزار خیلی پیش پا افتاده با بیر کلنگ به کمک از اونا شتافتیم. این بسنده نیست. اگر ما از وسایل برخوردار می بودیم که در شرایطی که اضطراری از او استفاده می کردیم، ابعاد قضیه با این گونه فاجعه بار نمی بود. شما دیدین در ترکیه حادثه‌ای که اتفاق افتاد 2 هفته بعد هم از زیر آوار نفر زنده بیرون کشیدن. اما در افغانستان چنین چیزی نشد. کسی که تا که یک بل خاک هم سر رویش افتید او رفت جانش به حق سپرد. پس ما هنوز ملتی هستیم که ابتدایی ترین وسیله را به خاطر نجات هموطنان ما نداریم. بود دیگه قضیه بود که به محض از اینکه اتفاق افتید ما راههای درست نداشتیم که بتونیم به کمک از اونا برسیم. راهها مکمل بسته شد. چرا؟ سوال است چرا به این مناطق هنوز سرک نرفته بود و چرا ما نتونستیم این سرک پس دوباره باز کنیم و بتونیم به اتفاق برای نجات از اینا ما اقدام کنیم. خب وقتی که اونجا رسید تیم نجات و یا هم کسایی که شتافتن تیم نجاتی که در افغانستان وجود نداره، وقتی که شتافتن به اینکه اینا را از زیر خاک، از زیر آوارای خاک بیرون بیارن، نیاز اینجا بود برای چپن سفیدا، دکترین و متخصصینی که باید
همدردی با اونا میکرد و در عین زمان میتونست که زخمای از اونا را ملهم بگذاره، که متاسفانه ما حتی در او ولایت به حد که 10% بتونه زخمی های حادثه را کور کنه دکتر نداشتیم. این هم مسئولیتش برمیگرده به ما، چرا دکتر نداشتیم. و این 10% هم کسانی که رفتن مداوا شدن دکتر یا دکترای مرد بودن. ما بالکل دکتر خانم نداشتیم. آیا قربانیان اون حادثه همش مردها بودن؟ نه خیر. به اندازه اگر نبود حتی به مراتب بیشتر از او خانم‌ها بودن، کودکان بودن، کسانی بودن که اونجا قربانی از حادثه شد. اونا هم حق داشتن که برشان کمک شود. آیا زخمیای اون حادثه تنها آقایان و مردها بودن؟ نه خیر. خانم‌ها هم بودن، نیاز به این داشتن که باید امرشان همدردی شد. چی بسایی که مادرای حامله بودن که حمل داشتن، هم جان خودشان از دست رفت و هم کودکانشان. چرا ما باید دکتر نداشته باشیم و دکتر چرا نداشتیم؟ چرا تیم دکتر به اونجا فرستاده نشد تا که بتونه در شرایط اضطراری و زخمای از اونها ملهم بگذاره و بتونه اونها را درمان کنه و بتونه اونها را زندگیشان را نجات بده؟ شما میفهمین که بسیاریش روی تخت عملیات و یا هم در شفاخانه ها جان به حق سپردن. وقتی که از اونجا بیرون شدن بنا به هر دلیلی، یا کم بود دکتر، یا کم بود ادویه، یا ناوقت رسیدن، یا خون ضایع کردن، نتونستن که زنده بمانند. چانس زندگی را داشتن. در قبال از این ما مسئولیت حقوقی و مسئولیت ایمانی وجدانی داشتیم که نتونستیم جان هموطن خود ما را نجات بدیم. حالا که 2 هفته 3 هفته یا هم بیشتر از اون میگذره، نیاز است که گروهی از روانشناسان، کسانی که روان درمان هستند به ابعاد قضیه بپردازند، کسانی که باز ماندن از حادثه، تروماهایی را پس از حادثه دیدن، وحشت‌هایی که در ذهنشان است، این وحشت‌ها را نجات بدیم. شاید دیگه به محکم خوردن یک دروازه هم قلب کسی استاد شود و فکر کنه که باز هم زلزله هست. پس ما چطور به داد از اینا بشه؟ آیا چنین چیزی در افغانستان ممکن است؟ نه خیر. نه فرهنگش داریم، نه برش اعتقاد داریم و نه هم ظرفیت از این داریم که ما چنین گروهی را از روانشناسان، از روان درمانها را بفرستیم به محل با کسانی که جان به سلامت بردن و کسانی که زنده هستند باشون صحبت شود. حداقل اون حادثه که در ذهنهایشان حک شده، فامیلشان مقابل چشمانشان جان داده و فامیلشان از زیر خاکا خودشان با دستان خودشان بیرون کردن و خودشان مادری را ما دیدم که کفن فرزند خودش میدوزه، بدانه اون مداوا کنه. آیا او از یادش میره؟ نه خیر. شبها با یادش میره. شبهای متمادی یه همراهیش میکنه. اون که با چشمش دیده. پس آن میتونه که روی روح و روان از او تاثیر بگذاره. باز ما بیاریم چند تا دیگر هم در شفاخانه صحت روانی افغانستان بستر کنیم بگوییم دیوانه شد. چرا باید پیش از اینکه کسی که حافظیش از دست میده، کسی که دچار مشکل میشه حافظیش، ذهنش، چرا به درمانش نریم میاله و چرا او را درمان نکنه؟ و ابعاد اقتصادی قضیه را ببینید چقدر مردم ضرر دیدن. خانه هایشان، چون از آن چیزی که در بخش اقتصاد مهم است او شرایط اولیه زندگی است که باید کسی داشته باشه که مسکن یک است. خانه هایشان از دست دادن، زیر چادرها زندگی میکنن. چگونه باید به این رسیدگی شود؟ راههای مواصلاتی مکمل بند شده و مسدود شده، چگونه دوباره پس باز شود؟ زمین های زراعتی که کشت میکردن این همه از بین رفته، چگونه پس او زرع شود در از او؟ این از ابعاد اقتصادیش است. از ابعاد اجتماعیش کسان مکمل فامیل خود از دست دادن، دیگر باقی نماند کسی در اونجا. و کسانی شاید یک فرد مانده باشن، شاید خانم شوهرش رفته باشه، شاید مرد خانمش رفته باشه. با این چگونه رسیدگی شد و چگونه بر از این ملهم گذاشته شد؟ یادتان باشه که ما تنها مسئولیت ما این نیست که بریم یک آیت از قرآن شریف بخونیم، دعا کنیم و همدردی کنیم. همدردی درست است، اما در عین زمانش چطور میتونیم با کمک هموطنان ما باید به یاد سمی رفتیم؟ جامعه جهانی چگونه باید میرفت؟ چون یادتان باشه حادثات به بزرگی کنند که اتفاق میفته، جامعه جهانی هم مقصر است. حتی کشورهای پیشرفته نمیتونن این را مهار کنند.
اما ما آیا تانستیم از کمک‌های جامعه جهانی به گونی مؤثرش استفاده کنیم؟ تنها کمک خود چند بوجه آرد و چند تیپ روغن را آوردن و شکم کسی سیر کردن خود نیست. آیا ما متخصصین این داشتیم که به اونجا به محل فرستاده شد تا که با اونا کمک کنن؟ نه خیر. چنین چیزی وجود نداشت و نداره هم و در آینده هم نخواهد داشت اگه به میگونه پیش بریم. شما ببینید اول چیزی که باید ما این اتفاقات به صفر برسانیم، باید ما علمیتش داشته باشیم، دوم فرهنگش داشته باشیم. ما خود نه تنها در زمین لرزه کنار هموطنان ما را عزیز دادیم. اگر شما در یادسات ترافیکی که اتفاق افتیده ندیدید، خب کنار بگذاریم به خاطر از این بگذاریم که یک زمین لرزه بود، دست خودمان نبود، یک چیز اتفاق افتید با این اندازه هموطنان ما را متضرر ساخت. اما بحثی که از در مهاجرین برگشته از ایران به کابل انتقال میداد، وقتی که با یک تکر بسیار زیاد سطحی آتش میگیره، چرا نتانستیم که جان 120 یا 110 هموطن ما را نجات بدیم یا 160 هموطن ما را؟ اینجا خب میتونستیم کار کنیم، چرا فرهنگش نداشتیم؟ ما دیدیم که وقتی که موتر را ما به خاطر مسافربری انتخاب میکنیم که باید مسافر ببره، باید شرایط اضطراری رو ما در نظر داشته باشیم. وقتی که اتفاق افتید شما فرض کنین که آتش گرفت، چرا چکشی وجود نداشت که شیشه باید شکستان نمیشد و هموطنان ما نجات داده میشد؟ چرا همه را زندان ساختیم که دیگه هیچ راه نجات نداشتن به جز از اینکه در آتش سوختن؟ به خاطر از اینکه موتر بررسی نشده بود که آیا او کپسول گازی که به خاطر مهار آتش هست او را داره؟ آیا چکشی که در همچون حالات بتونه شیشه را بشکنه و مردم نجات بده داشت موتر؟ نه خیر. آیا کنم دروازه اضطراری را به خاطر خروج داشت؟ نه خیر. نه خیر. چرا؟ هم از لحاظ قانونی ما با چنین مواردی ارزش نمیدیم. موتروان میگیم فقط کرایه تا بگی، شرکت های ترانسپورتی رو میگیم مسافر انتقال بدید، در به رقم انتقال میدید. و نه هم از لحاظ فرهنگی این فرهنگ از ایره داریم چون این کار کنیم. شما حتما رفتین به ایران و پاکستان میبینید، در اتوبوسی که بالا میشین، در متروی که بالا میشین، چکش‌های اضطراری را میبینید، شرایط اضطراری را میبینید، راهنمایی اضطراری را میبینید که براتون میشه در صورت از اینکه اتفاق افتید باید از استفاده کنید. آیا شما اتوبوسایی که در افغانستان هستند بگم این درست است که پایدان کشال ما دو از ایران به کابل بریم 75 تا 100 نفر پایدان کشال بالا کنیم؟ آیا چوکی‌های استاندارد اتوبوس با اون اندازه است؟ نیست. این نیاز به است که فرهنگ سازی باید شود. و چیزی که من بسیار زیاد مایوس هستم به اوست که این حادثات عادی سازی میشه. مرگ هموطن ما دیگه جگر ما را به خون در نمیاره، ما را رنجور نمیسازه. این اتفاق بزرگی که به کنه رفتید اگر در دیگه گوشه از افغانستان میافتید، ما سالهای متمادی ماتمدار میبردیم مردم. یک پشکشانه، یک سگشانه، یک حیوانشانه کوچکترین آسیب میرسه، سالهای متمادی اونا همدردی میکنن با یک دیگرشان و درصد ارزی هستن که اتفاق دیگه بار نیفته. اما در افغانستان متاسفانه خشم طبیعت از ما هزینه میگیره، مشکلات فقر اقتصادی از ما هزینه میگیره و مشکلات دیگه که ما با او دست پنجه نرم میکنیم به او خویش صحبت نباید کرد. به خاطر چی؟ فرهنگش نداریم. چی کار باید کنیم؟ بیاییم در قرن 21 زندگی میکنیم و باید از تمام مزایای قرن 21 مستفید شویم. به هر چیز باید آمادگی داشته باشیم و فرهنگ ابزار و وسایلی که در قرن 21 استفاده میشه باید فرهنگ استفاده از او را باید یاد داشته باشیم تا که جان هموطنان ما را چه کنیم؟ نجات بدیم. جان هموطنان ما را چه کنیم؟ نجات بدیم. متاسفانه ما سرزمینی هستیم، در کشوری هستیم که در پالوی هزاران بدبختیایی که داریم، این حادثات و خشم طبیعت هم از ما هزینه میگیره، قربانی میگیرن و ما نه تنها که آمادگی برای از این میگیریم که در آینده چون این حادثات با این بزرگی اگر اتفاق افتید قربانی نداشته باشن و او را عادی سازی میکنیم. هیچ خیال ما هم نیسته، چون یک چیز عادی شده از زندگی انسان در افغانستان، یک چیز عادی است. دل کسی را نمیرنجانه، قلب کسی را نمیرنجانه. 1000 و چند صد نفر عدد نیست دانشجویان عزیز. اینا انسان ها هستند، اینا نفس میکشیدن، اینا پدر بودن، اینها مادر بودن، اینا فرزندانی بودن.
که تا دیروز زنده بودن اما متاسفانه به باد فراموشی سپرده میشه. دیگه کسی اصلا یاد هم از چنین فاجعه هم نمیکنه و نه هم دست لیستی تنها نیست. خب پیش درست از دست ما قدر نیست، مخار نیست. چند وقت بعد دیگه این سیلابا است، سیلابا را شما میره خب میتونیم مخار کنیم که خانه یک هموطن ما را سیلاب نبره، راه را سیلاب مسدود نسازه، کوههایی که جنگلات هست کوره بگویم کسی جنگلات بیرون نکنه که باعث سیلخیزی ها میشه. این خب میتونیم مهار کنیم. این هم بس ما شما میشه حادثه گرفته از میگه شما دیدین در پروان اتفاق افتید، در بغلان اتفاق افتید، از ما هزینه گرفت. برف کوچه های ما همیگونه هستند. به خاطر چی؟ به خاطر از اینکه ما مشکل داریم و ما متخصص نداریم، به خاطر از اینکه ما آمادگی نداریم با چنین شرایطی که بتونیم دست هموطن ما را بگیریم. نمیخوایم در این باره بیشتر صحبت کنم. ما که میتونم خدمت جناب منصور یک بار دیگر اتحاف دعا دارم بر روح و روان تمامی قربانیان حوادث اخیر افغانستان، از کسایی که در بس مسافربری تومه آتش شدن و همین گونه کسایی که در زمین لرزه کنر جان به حق سپردن و برای بازماندگانشان هم صبر جمیل تمنا دارم و برای خود ما هم توفیق عمل و در عین زمان خداوند هدایت ما کنه تا که دیگه این عادی سازی وجود نداشته و بتونیم که بر داد هموطنان و کمک همکاران ما باید برسیم. ممنون، سپاسگزارم. از جناب پوهنیار عبدالفرید سالنگی، رئیس و مؤسس دانشگاه آنلاین زن، بابت سخنرانی ژرف و انگیزه بخششان نهایت قدردانی را ابراز می‌دارم. در آن شب دهشتبار که زمین با خشم لرزید و خانه‌ها بر سر فرزندان این خاک فرو ریخت، دل‌هایمان نیز لرزید و اشک‌هایمان جاری شد. کنر داغدار شد و هزاران جان به آغوش خاک رفتند. خاکی که میبایست پناه باشد، نه قاتل. کنر زخمی شد، زخمی که نه تنها بر پیکر خاک که بر دل همه ما نشست. آری، بنی آدم اعضای یکدیگرند که در آفرینش ز یک گوهرند. چو عضوی به درد آورد روزگار، دگر عضوها را نماند قرار. امشب در کنار هم ایستاده ایم تا یاد جان باختگان را زنده نگه داریم، تا بر زخمهای زمین مرهم انسان بگذاریم. بیاییم از دل خاکستر شعله امید برکشیم. بیاییم ویرانه ها را با همدلی، عدالت و عشق دوباره بسازیم. اینک نوبت آن است که به قلب برنامه گام بگذاریم، جایی که اندیشه‌های علمی و پژوهشی در پیوند با موضوع اصلی وبینار به اشتراک گذاشته خواهد شد. نوبت اول ارائه وبینار امشب را برای استاد عادله زمانی، معاون امور محصلان دانشگاه آنلاین زن واگذار می‌کنیم. با کمال احترام از ایشان تقاضا دارم تا یافته‌ها و تأملات علمی خویش را با ما در میان نهند. تشکر از شما. به نام خداوند بخشنده مهربان، با عرض سلام و حرمت به حضور ریاست محترم دانشگاه آنلاین زن پنیار سیف سالنگی، اعضای محترم هیئت رهبری دانشگاه آنلاین زن، رؤسای محترم دانشکده‌های 16گانه، همکاران اداری عزیز ما، گردانندگان عزیز، اساتید و محصلین و مهمانان ما. وقت همگی بخیر. خیلی خوشحال هستم که در یک روز جمعه دیگر و در پایان روز در کنار هم هستیم تا یکی دیگر از محافل علمی خود تحت عنوان وبینار با هم برگزار بکنیم. قبل از قبل خدمت شما عرض بکنم وبیناری که ما داشتیم قرار بود به شکل مشترک با دانشکده حقوق برگزار بشه. گویا مشکلی برای ریاست محترم دانشکده پیش آمده و نتونستم حضور داشته باشم در وبینار. در لحظات آخر موضوع با ما در میان گذاشتم. گویا مشکلی بوده که از نظر سلامتی اونها تحت تاثیر قرار داده، به نارضای شفای عاجل داره
و امروز بر مبنای بحث روانشناسی موضوع پیش میبریم و سوالات عزیزان رو انشاءالله پاسخ خواهیم داد. قبل اجازه بدیم که اتحاف دعا داشته باشیم بر روح عزیزانی که در طی هفته‌های گذشته بر اساس حوادث طبیعی که در افغانستان رخ داد در ولایات کنر، ننگرهار و در حوادث غیر طبیعی مثل همین بحث تصادف در مسیر هرات کابل که برای عزیزان ما و در بحث مسافربری اتفاق افتاد و تعداد بسیار جانهای عزیز خود از دست دادن، به اونها اتحاف دعا داشته باشیم. برای بازماندگان آرزوی صبر داریم و امیدوار هستیم که دوباره نشنویم این اخبار از افغانستان. امیدی است که تا حدی واهی است متاسفانه، ولی خوب هست که ما این آرزو رو پیش خود داشته باشیم. اما متاسفانه بر مبنای همون شعری که من همیشه هر وقت که خبری از افغانستان به من میرسه که خبر نشان دهنده خبر خوبی نیست، همیشه با خود این شعر تکرار میکنم که وطن جان پایان خوب داستانت کو. ما متاسفانه اخبار از افغانستان میشنویم، حداقل نسل ما بسیار اندوهگین افغانستان همیشه هستیم و برای افغانستان متاسفانه در بسیاری از وقتهای زندگی خوب به نحو سوگوار هستیم. امروز قرار هست که روی بحث اگر که اسلاید شیر بشه عزیزم، خانم همدرد عزیز اسلاید شیر بکنیم ممنون میشم. ببینیم امروز قرار هست که راجع به بحث مواجهه با بحران و مداخلات روانشناختی در این مسیر صحبت بکنیم. نگاه ما نگاه بحرانی است که در کنر اتفاق افتاده، ولی مشخصا برای موضوع کنر صحبت نمی‌کنیم. به طور کلی مواجه شدن با بحران و چگونه ما می‌توانیم که مداخلات روانشناختی داشته باشیم برای حل بحران، روی اون موضوع صحبت می‌کنیم. اگر اسلاید شیر شده باشه، اسلاید دارم عزیزان؟ بله، صفحه اول اگه محبت کنیم بیاریم. ببینیم یک تعریف از بحران خواهیم داشت، اینکه اساساً بحران چه چیزی تعریف میشه، چه چیزهایی جزء بحران محسوب میشه، چطور ما در زندگی در مسیر زندگی با بحران ها روبرو میشیم و چطور با اونها دست و پنجه نرم میکنیم و بعد میریم که چه راهکارهایی وجود داره. خیلی مبحث طولانی نیست، سعی میکنیم که زودتر جمع‌بندی داشته باشیم تا به سوالات شما عزیزان برسیم. میتونیم بریم صفحه بعد، بخش تکنیکی. خب اما یک تعریف از بحران داشته باشیم. زمانی که ما بحث بحران رو مطرح میکنیم، هر کدام از ما فکر میکنیم هر نوع ملایمتی که در زندگی با آن مواجه میشیم یا روبرو میشیم به نحوی میتونه یک بحران محسوب بشه. خیلی از ماها شخصیت‌های فاجعه ساز داریم یا فاجعه انگار، بهتر هست که بگیم، که کوچکترین موضوع یا کوچکترین چالش در زندگی یا هر چیزی که به مذاق ما اصطلاحاً خوش نیاد، ما میایم در کاتگوری و دسته‌بندی بحران قرار میدیم و میگیم که ما در این مسیر دچار بحران شدیم. اما همونطور که در روانشناسی برای همه مباحث انسانی و مباحثی که روان انسان با آنها مواجه هست ما تعریف داریم، بحران هم به همین شکل تعریفی داره. در حیطه روانشناسی و روانشناسان یک تعریف مشخص از بحران دارن که در اسلاید عنوان شده. از منظر روانشناسی وضعیتی است که فرد در آن با یک موقعیت استرس‌زا مقابل می شود و یا دشوار که توانایی‌های فرد در عرصه‌های شناختی، عاطفی، هیجانی و کلاً عملکرد فرد در زیر سوال میبره و کاهش میده. ببینیم در حالت عادی شما ممکن هست که روبرو بشین با یک وضعیتی که اون وضعیت به شما ناراحت کننده باشه. وقتی که قدرت شما و توان شما برای تصمیم گیری، برای فکر کردن و برای حل کردن آن بحران کاهش پیدا میکنه، شما عملاً در بحران قرار گرفته. در چنین حوادثی فرد نیاز به مداخلات خاص داره و فرد نیاز به این داره که کسی اصطلاحاً دست او بگیره. ببینیم در عکسی که من در بک‌گراند اسلاید گذاشتم، اگر دقت داشته باشیم،
یک دستی است که بیرون از آب هست و این دست که بیرون از آب هست نماد وضعیت بحرانی است. این دست بیرون از آب فقط در صورتی که دستی از بیرون بیایه و او بیرون بکشه موفق خواهد شد که به ساحل برسه و نجات پیدا کنه. پس در تعریف بحران در ذهن شما باشه وضعیت خاصی است که عملکردهای هیجانی، روانی و یا عملی ما کاهش میده و ما برای عبور از این وضعیت نیازمند مداخلات خاص و کمک‌های ویژه هست. معمولا به عنوان یک نقطه عطف هم در نظر گرفته میشه و شرایط گذرا. شرایط گذرا به این معنا که همیشه ما در بحران نیستیم و شرایطی است که از ممکن هست در یک دوره زمانی خاص اتفاق بیفته، یک بازه زمانی خاص داشته باشه و ما از این بحران عبور میکنیم. اگر کسی تمام عمر و تمام زندگی خود در بحران باشه، عملاً او از نظر روانی و از نظر جسمانی حتی کاملاً دیگه از بین رفته هست. به همین خاطر اینطور نیست که ما بگیم که همه وضعیت‌های بحرانی همیشگی و طولانی هست. یک دوره خاص و گذرا هست، اما آنقدر قدرت تخریب داره و آنقدر تأثیر داره که میتونه تا سالهای سال شما تحت تأثیر قرار بده. یک مثال اینجا میزنم که در ذهن شما قشنگ جا بیفته که بحث گذرا بودن دوره بحران و تأثیری که گذاشته. چند وقت پیش یک شخصی در ایکس یک توییتی گذاشته بود، در ایکس توییت گذاشته بود. یک متن گذاشته بود و گفته بود که پدر بزرگم یا پدر کلانی که دارم بعد از سالهای سال دچار آلزایمر شد، الان وضعیت صحی خیلی خوبی نداره، الان حدوداً 90 سالی هست و در آلزایمر شما میدونید دیگه یا دمانس مغزی معمولاً خاطرات نزدیک از بین میره ولی خاطرات دور، یعنی خاطراتی که سالهای کودکی بوده و سالهای خیلی گذشته بوده اونها باقی میمونه و فرد قابلیت دسترسی به خاطرات دور را داره اما خاطرات جدید ساخته نمیشه و خاطرات جدید دسترسی هم به او امکان پذیر نیست. این هست که ممکن هست در دمانس یا دمانس عقلی یا هم آلزایمر شخص فراموش بکنه که امروز ظهر غذا چی خورده ولی به یادی او باشه که 20 سال پیش به طور مثال در عروسی پسر خود چه لباسی به تن کرد. و میگفت که پدر بزرگمه بعضی روزها که حالی خوب نیست یا دواها خوب استفاده نمیکنه شروع میکنه به گریه کردن. وقتی که ما از اون میپرسیم برای چی گریه میکنی میگه که نامادری من زده یا به مثلا ملت کوب کرده و بر اساس همون آسیبی که نامادریم در 70 سال پیش فرض کنیم یا بیشتر 80 سال پیش بر سرم آورده من الان دارم گریه میکنم. البته تو تشخیصی نداره که بگه الان 80 سال گذشته ولی خب مثلا همون خاطره رو یادآوری میکنه. برای چی مثال برای شما زدم؟ خاطر که بفهمیم وضعیت بحرانی چنین حالتی هست در یک بازه زمانی رخ میده و تمام عملکرد شما تحت تاثیر قرار میده و اگر تراپی شما نگیریم، مشاوره نگیریم، درمان نشیم تا آخرین لحظه حیات شما با شما خواهد بود. حتی وقتی که شخص دچار دمانس میشه، دچار آلزایمر میشه، خاطرات جدید از بین میره اما خاطرات قبلی همچنان پابرجا و تخریب کننده هست. خب بریم اسلاید بعدی. در اسلاید بعدی من به شما 4 دسته بحران هایی که میتونیم در زندگی دوچار بشیم به اونها و میتونه زندگی شما تحت تأثیر قرار بده گذاشتم که البته همه یا ما متاسفانه در طول زندگی و در طول حیاتی که داریم با این بحران ها مواجه خواهیم شد، دیر یا زود یا بسیاری از ما هم مواجه بشده. ولی این چیزی است که به صورت مشترک برای بسیاری از انسان‌ها وجود داره و شما کسی پیدا نمی‌کنید در زندگی و در یک حداقل فرض کنیم که 50 سال یا 60 سال که زندگی بکنه هیچ کدام از این موارد به او پیش نیاد. در رتبه اول مرگ و هجران عزیز هست. کسی که به شما عزیز هست، عضو خانواده شما هست، دوست شما هست، بسیار به او علاقه‌مند هستیم و مرگ و هجران و جدایی از اون شخص میتونه در واقع یک بحران بسیار بزرگ باشه که عملکردهای شما تحت تاثیر قرار. حوادث نامترقبه مثل همین مسائلی که در افغانستان اتفاق افتاد
سیل، زلزله، سیلاب‌ها، رانش زمین، تصادفات، دیگه خیلی مواردی مثل این میتونه به صورت ناگهانی تمام زندگی شما تحت تاثیر قرار بده و با تحت تاثیر قرار دادن زندگی شما عملاً شما رو به چالش بکشه و شما رو وارد یک وضعیت بحرانی بکنه. شکست عاطفی. شکست عاطفی شامل به پایان رسیدن یک رابطه عاشقانه، خیانت دیدن از پارتنر احساسی، طلاق و جدایی و امثال هم که میتونه بخش عاطفی زندگی فرد رو تحت تاثیر قرار بده و وقتی که این اتفاق رخ میده شما با یک بحران روبرو میشین. به طوری که شما میبینیم افرادی هستن که واقعا نمیتونم از بحران شکست عاطفی به راحتی عبور بکنم و تا سالیان سال تحت تاثیر این مسئله هستم. سالهای قبل از سقوط یاد من هست که تقریبا 1 سال مونده بود به سقوط، داشتم تلویزیون رو نگاه میکردم، شبکه آریانا نیوز بود اگر اشتباه نکنم، یک دختر جوان نشون داد در شهر بلخ، مزار شریف بلخ، و گفت که این دختر جوان نامزدی داشته که نامزد خود بسیار دوست داشته و این نامزد رفته خارج شده از افغانستان، رفته به کشورهای اروپایی و قرار بعد از این بوده که وقتی که رسید به آنجا دوباره بیایه و با این دختر ازدواج بکنه و اینها برم یعنی عروسی بگیرم و این دخترم رو ببرم کشور. خب آقا وقتی رفته بود بیرون شده بود از افغانستان و رفته بود اونجا دیگه کلا رابطه فراموش کرده بود و همونجا ازدواج کرده بود و برنگشته بود. این دختر به بستر بیماری افتاده بود شدیداً، یعنی یکشون بیماری گرفته بود، دقیقاً نمیدونم چه بیماری گرفته، فقط میدونم که یک سرطانی هم گرفته بود، اما دیگه یک بیماری دیگه هم داشت. 2 سرطان شده بود و وقتی که این فیلم بردار رفته بود و فیلم میگیرفت از شرایط، یعنی فکر کنم مثلا یک دختر جوانش فرض کن که 30 کیلو 35 کیلو اینها شده بود در بستر افتاده بود و میگفتم این وضعیت بسیار خراب هست و این نامزدی رو برنگشته، به همین دلیل دچار این آسیب شد. در حالت عادی اگر که مثلا کسی به این موضوع نگاه بکنه شاید بسیار فکر کنم که خب حالا این اتفاقی بوده که افتاده، خیانتی که بوده که دیده، بدقولی بوده که انجام داده و بسیار ممکنه این اتفاق برای اون رخ بده و شخص عبور بکنه از این بحران حالا به سختی. اما برای بسیاری دیگر همین بحث شکست عاطفی و همین بحث عبور کردن از یک شکست عاطفی، خیانت دیدن، دروغ دیدن و پایان پذیرفتن یک رابطه عاطفی منجر به این میشه که عملا سلامتی دختر، سلامتی فرد زیر سوال بره، مثلا حیاتی رو به خطر بیفته. چون وقتی که کسی دچار میشه به سرطان، هم در شرایط افغانستان خیلی شانس زیادی برای زنده ماندن باقی نمیدونم چه اتفاقی برای رخ داد، ولی میدونم که به سرانجام مثبتی دختر رسیده باشه. ولی همیشه در ذهنم وجود داره این موضوع که این دختر متاسفانه بر اساس همون شکست عاطفی که بری اتفاق افتاد دچار آسیب و آزار شد و بعدها هم فکر میکنم که از این دنیا حالا شاید رفت یا نمیدونم داره. بحث دیگه بحث بحران‌های هویتی هست. بحران‌های هویتی هم یکی از همون مثال‌هایی است که میتونه شما در شرایط بحرانی قرار بده. ببینید ما موضوعی که انتخاب کردیم گفتیم ما میخوایم بحث مداخلات روانشناختی در بحران مثل زلزله کنه بررسی کنه، اما من وقتی به موضوع فکر کردم گفتم که چقدر خوب هست که علاوه بر بحث خود زلزله کنه که یک نوع از بحران ها هست، بقیه موارد هم بررسی کنیم و به نتیجه بحران‌های هویتی یعنی کسانی که با یک هویتی بزرگ میشن ولی وقتی که میرسن به یک سن خاصی، در سن خاص قرار میگیرم، متوجه میشم که اساساً همه چیز در واقع نادرست بوده و هویتی که فکر میکردم متعلق به اونها بوده این هویت مربوط به اونها نبوده. به طور مثالی رو اگر بخوام به شما بگم، کودکانی که سپرده میشن به خانواده های دیگر که اینها با خانواده دیگری بزرگ بشن و در افغانستان این مسئله متاسفانه خیلی زیاد هست. رئیس در مورد بحث فرهنگ صحبت کردم، گفتم در افغانستان فرهنگ خیلی چیزها نداره. رئیس ما در افغانستان اساساً از ریشه مشکل داریم، یعنی متاسفانه بحث خانه از پای بست ویرانه است، خواجه در فکر نقش ایوان است، درست هست در مورد افغانستان.
ما در افغانستان میبینیم که یک شخص اولاددار نمیشه و بعد خیلی ریلکس خواهر یا برادر یا قوم یا خیش کسی دیگر اولاددار میشه. فرض کن مثلا دوگانگی هست، دختر از او یا پسر از او میدارم بدم به این، میگم تو بزرگ بکن و اصلا بدون فرق نمیکنه که خب بابا این مادر از یک کسی دیگری هست، پدر از یک کسی دیگری هست، این دختر یا پسر قرار هست با یک هویت جعلی رشد بکنه و بزرگ بشه و این مسئله خیلی برای ریلکس هست. یک دختر یا یک پسر بزرگ میشه در طول سالهای زندگی، مثلا در خانه عمه رشد میکنه با تصور این که پدر او شوهر عمه او که هست پدرینه و مثلا مادر و عمه او هست عمه خور مادر خو میدونه، در حالی که مادر و پدر اصلی هم ممکن هست در کنار همون خونه در جای دیگری زندگی بکنن و وقتی که شخص بزرگ میشه مثلا 20 ساله میشه 21 ساله میشه ناگهان بهش میگم که نه کسی که سالها بهش میگفتی مادر تو نیست. خب یک بحران عظیم هویتی ایجاد میکنه و شخص ناگهان در یک شب تمام زندگی اون کاملا متفاوت میشه. یا بحث دیگر بحران‌های هویتی بحث افراد ترانسجندر یا افرادی هست که از نظر جنسیتی دچار بحران هویت میشن. سالهای سال مثلا فرد با جسم زنانه یا با جسم مردانه به دنیا آمده ولی احساساتی کاملا متضاد هست و در جوامع مثل جامعه افغانستان که اصلا مسئله پذیرفته نیست خیلی خیلی شرایط زندگی برای این افراد سخت. پس بنابراین اگر ما دسته‌بندی داشته باشیم از بحران‌هایی که ممکن هست در زندگی با آنها مواجه بشیم و عملکرد ما زیر سوال ببره، همین 4 دسته اساسی ترین بحران‌ها هستند: هجران، حوادث نامترقبه، شکست‌های عاطفی و بحران‌های هویتی. امیدوارم هستم تا الان واضح بوده باشه برای شما. بریم به اسلاید بعد. فرض میکنیم که ما با یک بحران در زندگی روبرو شد. مراحل روبرو شدن با بحران از نظر روانشناسی چی هست و کدام مراحل اتفاق میفته؟ خیلی مهم هست. خانم هایی که محصل رشته روانشناسی هستن یا عزیزانی که رشته روانشناسی میخونن دقت بکنن به صحبت من از منظر یک کسی که قرار هست فردا درمانگر باشه یا کسی که قرار هست مشاوره. خانم ها و عزیزان دیگری که حضور دارم تا آقایان هم هستم در جلسه ما بیشتر بحثم روی محصلین هست. عزیزان دیگری که حضور دارم اینها رشته روانشناسی نمیخونم مربوط به رشته های دیگر هستن. آگاهی داشتن شما راجع به این مراحل به شما کمک میکنه که وقتی یک شخصی در زندگی شما دچار بحران بشه شما دقیقاً درک بکنید که او قرار هست کدام مراحل سپری بکنه تا به یک بازتوانی روانی. بنابراین وقتی که خدای نکرده عزیزی از دست میده یک خانواده و شما میبینیم که مثلا یک عضو خانواده روبرو میشه با این مراحل که این مراحل چه چیزهایی هستن که با عبور از این مراحل فرد میتونه دوباره برسه به بازتوانی و برگشت به سطح کیفیت عادی زندگی. مراحل انکار هست، خشم، مذاکره، افسردگی و نهایتاً پذیرش. با یک مثال برای شما توضیح میدم. شخصی که عزیزی از دست میده، چون بزرگترین نوع بحران از دست دادن عزیز هست. شخصی که عزیز خود از دست میده، پدر، مادر، همسر، خواهر، برادر، دوست، یه شخصی از دست میده. مرحله اول انکار هست. در گام اول وقتی شما خبر میده به یک شخصی که فلان عزیز تو خدای نکرده از دنیا رفت، مرحله اول چیکار میکنیم که حرفا چیه که شما میزنید، به چی شما میاد به تسلیت میگیم، شما دروغ میگیم، اصلا چنین چیزی نیست، اصلا ممکن نیست که این اتفاق بیفته، شاید مواجه شده باشیم با این مسئله. به شخص میگم مثلا خدای نکرده پدر تو از دنیا برفتش، خیلی مات و مبهوت به طرف دیگه نگاه میکنه و اصلا نمیپذیره، انکار میکنه. مرحله اول برخورد با بحران یا به نحوی عبور از مناسک سوگواری اصطلاحاً انکار هست. انکار میکنه، نمیپذیره. یک مدت که میگذره میبینه نه واقعیت داره این مسئله، اطرافیان رو میبینه، یک عده در حال آماده سازی شرایط برای برگزاری مراسم ختم هستن، یا خدای نکرده با خود او چهره شخصی که از دست داده مواجه میشه
مرحله بعدی مرحله خشم هست. شروع میکنه به سر و صدا کردن، فریاد زدن، به زمین و زمان ممکن هست خدای نکرده کفر بگه، حرفهای بد بزنه، چرا مثلا عزیز من از من گرفتی، چرا این کار رو با من کردی، به دیگران حمله میکنه. اگر که شما فرض کنیم اینها چیزهایی است که ما در زندگی عادی معمولا دیدیم. مثلا فرض کنیم که یک شخص مادر خود از دست میده و پدر کسی بوده که در طول سالها مادری اذیت میکنه. این فرزند در مرحله خشم میره یخن و پدر رو میگیره و فریاد میزنه که تو باعث شدی، تو باعث مرگ مثلا مادر من شدی. این میشه مرحله خشم. پس مرحله اول انکار، مرحله بعدی خشم. بعدم مذاکره یه حالتی داره که شما هنوز در حالت نپذیرفتن هستی و بر اساس بحث نپذیرفتن انگار داریم یک معاملاتی با اطراف خود انجام میده. مثلا پیش خود شخص میگه که خدایا این موضوع واقعیت نداشته باشه، یا نه این رخ نداده باشه، یا اصلا من خواب باشم، من بیدار باشم، همچین چیزی اتفاق نیفتاده باشه و سعی میکنه به نحوی با اون قدرت مطلقی که از نظر او وجود داره یا هر چیزی که در اطرافی هست و به نظر میتونه شرایط تغییر بده در مذاکره قرار بگیره. این حالت بسیار کوتاه و گذرایی هست، دوره گذرایی است و دیگه واقعا نشان از ناتوانی فرد داره در اون لحظه برای که به پذیرش برسه. بعد افسردگی هست، از انکار بگذشته، از خشم بگذشته، از مذاکره بگذشته و حالا رسیده به افسردگی. شدت افسرده هست و دیگه کم کم مرحله پیش از پذیرش هست که من عزیزی را از دست دادم که دیگه نمیتونم او رو ببینم، دیگه نمیتونیم با هم زندگی بکنیم، دیگه فرصت کوتاهی که در این جهان داشتیم که با هم باشیم از دست رفته و غم و اندوه و افسردگی و در نهایت پذیرش هست. پذیرش به این معنا نیست که ما زندگی ما به شکل عادی برگرده و به حالتی که قبل از دست دادن کسی که دوست داشتیم یا چیزی که دوست داشتیم برگرده. پذیرش یعنی این که من به زندگی ادامه میدم، من دوباره برمیگردم به درس خواندن، به کار کردن، به ازدواج، به مهمانی رفتن، به مکتب و پهنتون رفتن، اما همیشه گودالی در قلب من وجود داره که سیاه‌چاله‌ای در قلب من وجود داره که من تحت تاثیر قرار میده و من حول محور سیاه‌چاله که در زندگی من در قلبم وجود داره زندگی میکنم، ادامه میدم زندگی. صبح بیدار میشم، برای فرزند خود صبحانه درست میکنم، او رو به مکتب میفرستم، مراقبت از اون میکنم، با دوستان خوب بیرون میرم، زندگی زناشویی دارم، زندگی کاری دارم، اما هرگز به حالت اولی که پیش از دست دادن عزیز خوب بودم بر نمیگه. این هست که پذیرش در مواجهه با بحران چنین معنایی داره. هر یک بحرانی که شما اکثر میگذرانیم ورژن دیگری از شما رو ایجاد میکنه و شما هرگز شبیه کسی که تا پیش از اون بحران بودیم نیستیم. من یک نوشته خود ندارم، یک جای نوشتم خیلی همون استقبال قرار گرفت، گفتم که به ما میگن که شما بسیاری از شبها ما زنده میمونیم از غم، از ناراحتی، از گریه و میگم که بسیار خوب گذشت، عبور کرد و شما زنده میمونیم. درسته ما زنده میمونیم، ما ادامه میدیم، ولی کسی که به طوفان رفته هیچ وقت شبیه کسی که از هیچگاه طوفان ندیده نخواهد بود. وقتی که برگردی از طوفان هیچ چیز شبیه و قبل از رفتن به طوفان نیست. پس مراحل مواجهه با بحران یا عبور از دوره سوگواری این موارد هست: انکار، خشم، مذاکره، افسردگی و نهایتاً پذیرش. پذیرشی که بسیار متفاوت هست با دوره قبل از وقوع بحران. بریم به اسلاید بعدی. خب شرایط بحرانی که با ما رخ میده همیشه ما باید در واقع آگاهی داشته باشیم که برای روبرو شدن با این شرایط ما یک سری مسائل را در نظر بگیریم. تا وقتی که ما سن ما کم هست و اصطلاحاً کودک هستیم،
خیلی درک نمی‌کنیم این مسائل رو. فکر می‌کنیم زندگی همیشه به یک منوال هست، دنیا همیشه با ما مهربان هست و هر چیزی که امروز داره مال ما خواهد بود. ولی هر چقدر سن بالاتر میره متوجه میشیم که خیر، قرار هست که اتفاقات دیگری در زندگی بیفته و زندگی قرار هست روی دیگری به ما نشون. بنابراین نیاز هست که ما همیشه آماده باشیم برای شرایط بحرانی. اما در عین آماده بودن برای شرایط بحرانی باید قدرت کنترل استرس رو هم داشته باشیم، چون اگر شما خیلی هم درگیر بشین در شرایط بحرانی قبل از که یک بحران رخ بده و اصطلاحاً عزاداری قبل از وقوع دور از اون مرگ انجام بدین، اون هم به شما آسیبزا هست و همیشه استرس زیاده به شما تحمیل خواهد کرد. برای بحث روبرو شدن با شرایط بحرانی چند تیتر اصلی وجود داره: پذیرش واقعیت، مدیریت استرس، تقویت تاب‌آوری و آماده بودن برای تطبیق با شرایط جدید. که روی بحث تاب‌آوری من آخرین وبیناری که داشتم در دانشگاه بحث تاب‌آوری بود که صحبت کردم. اگر که خواستیم بیشتر در مورد بدونیم میتونیم به یوتیوب دانشگاه مراجعه بکنه و اون وبیناری که در مورد تاب‌آوری ما داشتم اون میتونیم ببینیم. هم صحبت‌های زیادی داشتم اونجا و هم سوالات زیادی بود که پاسخ دادم به طور کامل روی بحث تاب‌آوری صحبت. خب پذیرش واقعیت که خب مسلماً همین بحثی است که ما بپذیریم که زندگی همیشه با ما مهربان نخواهد بود و امکان وقوع بحران وجود داره. بحران هایی که پیش بینی شده نیستن. اینطور که شما شب میخوابیم صبح بیدار میشیم میبینیم جنگ شده، اینطور که شما در یک کشور زندگی میکنیم و مثلا همه چیز عادی هست. این هفته شما میریم به مکتب، هفته بعد نظام تغییر میکنه و همه چیز عوض میشه و شما اجازه به مکتب رفتن از شما سلب میشه. اینطور که شب شما میخوابیم و صبح بیدار میشیم میبینیم زمین لرزه اتفاق افتاده و نصف خونه های اطراف خونه شما و بخش از خونه شما خراب شده. اینطور که شما مهاجرت میکنیم ولی برای رسیدن به مهاجرت به جای که خوشحال بشیم در مسیر راه اتفاق برای شما مثل ممکن هست که حیات به شما و دیگران از بین بره. پس زندگی میتونه تمام این بحران ها پیش روی ما بگذاره. حالا بحث پذیرش واقعیت چیست؟ بحث پذیرش واقعیت این است که بدونیم زندگی واقعی همین هست. کاش زندگی واقعی شبیه فیلم های هندی بود. همیشه میگم کاش شبیه فیلم های هندی بود، اینطوری که ما همینجور که داریم با بحران ها میجنگیم ناگهان یک نفره، حالا ترجیحاً سلمان خان، شاهرخ خان، یک کسی بیایه و ما نجات بده و به زندگی ما دوباره نور و امید ببخشه. ولی زندگی نه فیلم های هندی است و نه سریال های ترکی. زندگی عادی همیشه مستلزم این هست که از یک نقطه بحران به سراغ ما بیاد و خاصتا شما اگر افغان باشید احتمالاً بسیار علت بیشتر خواهد بود و بیشتر آماده خواهیم بود که بحران ها دریافت کنیم. حالا جدای از شوخی، بحث پذیرش واقعیت بسیار مهم هست. پذیرش این که بحران ممکن هست اتفاق بیفتد و برای آماده بودن برای مواجهه با آن بسیار مهم هست. انکار یا نادیده گرفتن بحران میتواند به استرس و سردرگمی دچار بشه. ما زمانی که اتفاق افتاد در واقع بحث جنگ اتفاق افتاد در ایران و دوستان همه پیام میدادن که چی شده چی نشده اینا، من و دوستان ما که مثلا در ایران زندگی کردیم گفتیم که به خدا ما هیچ نه آمادگی داریم نه هیچی، فقط یک گوشه نشستیم و داریم نگاه میکنیم، مثلا نه کار خاصی از دست ما برمیاد و نه هیچی. بعضی است که خیلی وقتا واقعا کاری از دست ما بر نمیاد دیگه، ما فقط میپذیریم که یه اتفاق افتاده ولی انکار کردن اون باعث سردرگمی میشه و مشکل ایجاد میشه. بحث مدیریت استرس. مدیریت استرس خب خیلی مهم هست. یاد شما باشه افرادی که مدیریت استرس دارن و وقتی که یک اتفاقی رخ میده قدرت این را دارند که به خود سری مسلط بشن و اوضاع جمع جور بکنم و منیج بکنم 2-0 از بقیه جلوتر هست. بحث مدیریت استرس خیلی مهم هست،
چون به شما کمک میکنه که از آسیب‌های بیشتر جلوگیری بکنه. مثال در شهری که ما هستیم چند سال پیش زلزله اتفاق افتاد و زلزله به نحوی بود، حالا عزیزان هرات که خب چیز دارم، سابقه و تجربه دارم، عزیزان کنر و ننگرهار هم که تجربه بسیار تلخ دارم، کابل هم که زلزله زیاد میاد، همین بحث زلزله کنر در کابل هم احساس شده بود که اونجا میاد من یکی از محصلین ما پیام گذاشته بود که اتفاقا داشتیم یکی از پس لرزه ها صنف درسی بود، یکی از اساتید دانشکده روانشناسی داشتم صنف میدادم، یک نفر مایک خروشان کرد، سری گفت فرار کنم زلزله، نمیفهم چرا تصور کرد مایک روشن کنه به ما بگه مفید هست، ولی خب صدای می آمد و ما واقعا فکر کردیم که داره شوخی میکنه، اما بلافاصله رفتیم چک کردیم دیدیم نه همون لحظه زلزله شده و طفلا گوشی خودم رها نمیکرد، در همون حالت زلزله هم گوشی رو برده بود بیرون، داشت در صنف و درس گوش میداد. زلزله که اتفاق افتاد چند سال پیش اینجا از نظر خود زلزله آسیب ایجاد نکرده بود، یعنی کسی کشته نشد، مثلا ساختمانی فرو نپاشید و خوشبختانه کسی از اون نظر آسیب به بریون نرسید، ولی یک تعداد زیادی دست و پا اینا شکسته بود و تعداد زیادی دچار آسیب اینطوری شده بودن. خود زلزله آسیب ایجاد نکرده بود، ولی همین که زلزله اتفاق افتاده بود و همه شروع کرده بودن به فرار کردن، 4-5 نفر در یک ساختمان در همون دویدن از پله ها به سمت پایین همدیگر رو هل داده بودن و افتاده بودن، دست و پا اینا بشکسته بود. تو خب بابا صبر کنیم، حالا زلزله که ایجاد مشکلی نکرده، شما پا شما که الان شکست، اگه زلزله بعدی بیاید دیگه قدرت جابجایی هم نداریم، قطعا یک اتفاق خواهد افتاد برای شما. پس بحث مدیریت استرس خیلی مهم هست، چون استرس اگر مدیریت نشه نه تنها بحران شما رو حل نمیکنه بلکه مشکل دیگری هم به شما ایجاد میکنه. اینجور که در زلزله شخص از زلزله جان سالم به در برده، اتفاق بری نفتاده ولی از پله افتاده پای بشکسته، یا اینکه خود پرتاب کرده بود اتفاقهای دیگر افتاده بود. خیلی وضعیت‌های جالب رخ میده وقتی که زلزله اتفاق میفته، زلزله‌هایی که بدون آسیب هست اصطلاحاً، مثلا چند ریشتر کوچک هست، خیلی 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 چیزای جالب دیده میشه در کوچه و خیابان ها. یا یک بنده خدایی رفته بود، یاد من هست که در همین بحث زلزله رفته بیرون از خانه، یک خیمه یا اصطلاحاً چادر مسافرتی گذاشته بود، اونجا مونده بود، همه چیزهای قیمتی خور مثل طلاها و پولها و اینا رو برده بود در داخل چادر. بعد اتفاق افتاده بود که آقای دزد آمده بود اینا رو همه جمع کرده بود برده بود. بعد بنده خدا میگفت مرگ میموند و به خونه زلزله میشد، سخت خونه به سرم خراب میشد، کمتر ضربه میدیدم و ضرر میکردم. این هست که بحث مدیریت استرس بسیار مهمه در این قسمت. تقویت تاب‌آوری که در مورد کامل صحبت کردیم و اگر باز بیشتر خواستیم بدونیم به یوتیوب دانشگاه مراجعه بکنیم. و آماده بودن با تطبیق با شرایط جدید. خب بحث آماده بودن برای تطبیق با شرایط جدید در گفتار آسان هست، یعنی ما که میایم اینجا صحبت میکنیم و شما هم که به عنوان دانشجو نوت برداری میکنیم، در گفتار و ما بسیار آسان هست با شرایط جدید تطبیق پیدا کنیم، ولی عملا تطبیق با شرایط جدید نه آسان هست و نه برای همه امکان پذیر هست. این همیشه یاد شما باشه. بنابراین برای کاهش اضطراب، برای تطبیق با شرایط جدید، برای اینکه ما بتونیم دوباره زندگی پس از بحران مدیریت بکنیم، هم نیازمند به این هستیم که اطرافیان مثبت داشته باشیم و حلقه اطراف ما کمک کننده و همراه با ما باشن، هم ما تراپی دریافت بکنیم و از مداخلات روانشناختی استفاده بکنیم و هم روی خود کار بکنیم. حالا این کار کردن روی خود باز با هماهنگی و با حضور یک روانشناس و یک تراپیست امکان پذیر هست، ولی در حالت کلی نیازمند یک برنامه‌ریزی بسیار قوی هست که ما بتونیم بر اساس برنامه‌ریزی قوی تطبیق داشته باشیم با شرایط جدید و اینطوری نیست که به شکل عادی ما بتونیم سریع با شرایط تطبیق پیدا کنیم. من سعی می‌کنم یک کمی با سرعت بیشتر موضوع خدمتتون ارائه بدم که وقت شما هم زیاد گرفته نشه. بریم اسلاید بعدی. اسلاید بعدی بحث مداخلات روانشناختی بعد از بحران هست یا بعد از بروز بحران. خب
بزنیم یه ذره رشته خود ما تبلیغ کنیم و یه کمی بازاریابی برای خود داشته باشیم. عملاً عبور نمی کنیم از بحران‌های مختلف در سطح زندگی خود و اگر مداخلات روانشناختی و مداخلات مشاوره‌ای و همچنین روان درمانی دریافت نکن. مثلا خیلی ها شما بگیم که ای بابا حالا نه اصلا همچین چیزی نیست، دوم در کودکی یک اتفاق بعد به ما افتاده و حالا هم دارم زندگی میکنم و هیچ مشکلی بهم پیش نیامده و اینها. اینجاست که روانشناسی به شما میگه ذهی خیال باطن. اتفاقا هر بحرانی که شما پشت سر گذاشتید، هر عدم رسیدنی که داشته، هر وضعیت نابسامانی که به شما ایجاد شده در بخشی از ضمیر شما به طور خاص ضمیر ناخودآگاه شما تأثیر گذاشت و بعضی وقتها شما درگیر مشکلاتی در زندگی میشیم که حتی به ذهن شما نمیرسه که ریشه این مشکل در کجاست، تا وقتی که میریم پیش تراپیست و مشاور و تراپیست و مشاور از طریق شکستن دیوارهای دفاعی شما، از طریق کند و کاو کردن آنچه در ضمیر ناخودآگاه شما واپس رانده شده، سرکوب شده، به عقب رانده شده، اونها میاره روانشناس و تراپیست میاره بیرون و در مقابل شما قرار میده. تعارضاتی که شما فکر نمی‌کنید این تعارضات برای شما وجود داشته باشه، ولی فقط و فقط دستان قدرتمند یک روانشناس هست، یک درمانگر هست که میتونه اون تعارضات از ناخودآگاه شما بیرون بکشه، در مقابل شما قرار بده و بگه آقا یا خانم فلانی حالا شما بیا و این تعارض حل کن و وقتی که اون تعارض حل بشه میتونی به زندگی عادی برگردی. یک خانم را آوردم پیش فروید، پدر علم روانکاوی زیگموند فروید. خانم سال بود که از پا فلج بود، از پا و از دست نیم بدن فلج بود و به هر دکتری که مراجعه میکردم، به هر پزشکی که مراجعه میکردم که از نظر جسمانی اینها بتونم این موضوع حل بکنم، هیچ بیس جسمانی برای دردی که خانم داشت و عملا فلج شدن نیمی از بدن پیدا نمیشه. روی جلسات روانکاوی گذاشت، ورود کرد زمیر ناخودآگاه این خانم، تعارضاتی رو پیدا کرد و با پیش رو قرار دادن تعارضات این خانم و بعد از نمیدونم دقیقا چند جلسه بود در کتاب ها آمده، چندین جلسه روانکاوی که این خانم داشت، در خانمی که به روی ویلچر می آوردن به دفتر فروید با پای خودخواه از دفتر میرفت بیرون، هیچ نه داروی استفاده کرد و نه درمان خاص جسمانی گرفت. به اینها میگم دردهای سایکوسیاتیک، دردهایی که هیچ بیس جسمانی نداره ولی هر چی که هست ناشی از تعارضات، استرس ها و مواردی است که در ضمیر ناخودآگاه و مشکلات روانشناختی فرد وجود داره. بنابراین هر نوع بحرانی که شما با او مواجه بشین به نحوی باید در مرحله از زندگی شما توسط یک مشاور و روانشناس به شما کمک بشه که شما با او روبرو بشین و او حل بکنید و اینطور تصور نکنه مثل یک زخمی است که روی بدن شما وجود داره و شما آگاهی نسبت به اون نداریم چون زخمی است که تازه نیست. در هر تایمی از زندگی میتونه ناگهان تازه بشه و زندگی شما تحت تاثیر قرار بده، مگر اینکه این بحران قبلا حل شده باشه. مداخلات روانشناختی بعد از بحران شامل چی‌ها هست؟ شامل ارائه حمایت‌های عاطفی و حمایت‌های عاطفی که هم سایکولوژیکال ساپورت هست، از مداخلات روانشناختی فوری. مداخلات روانشناختی فوری اتفاقی است که باید اگر ما کشوری بودیم که همه چیز بر اساس اصول بر ما می بود، باید بعد از رخ دادن زمین لرزه کنر، زمین لرزه هرات، سیلاب‌ها، رانش‌های زمین، تیم بلافاصله، نه 2 هفته 3 هفته بعد، بلافاصله، مثلا فرض کنید که امشب زلزله شده، فردا صبح تیم روانشناسان باید به صحنه حاضر می بودن و چندین مکان مشخص در نظر گرفته میشد که اینها در اونجا شروع می‌کردن به ارائه مداخلات روانشناختی فوری برای بسیاری از آسیب دیده هایی که در اونجا بودن، افرادی که تمام اعضای خانواده خود را دست داده بودن. فاجعه بزرگی هست. در هرات هم در تصاویری رو دیدم، در کنر هم دیدم یک شخصی میگه تمام اعضای خانواده خود از دست بدادم
تمام اعضای خانواده 17 نفر 18 نفر رو از دست بدادم. اینجا مداخلات روانشناختی فوری که باید وجود داشته باشه، اون تیم روانشناسان و تیم درمانگران باید در آن واحد در صحنه حاضر باشن که در دیگر کشورهای اتفاق میفته اگر دقت کرده باشیم، ولی ما متاسفانه موضوع نداریم. مشاوره و درمان شناختی که همون کانسلینگ و سایکوتراپی هست که باز در مراحل بعدی اتفاق میفته. جلسات مشاوره فردی یا گروهی. مداخلات گروهی همون چیز هست، همون گروه درمانی ها هست که خیلی هم موثره. بحث گروه درمانی خانم و آقایون خیلی مهم هست. چرا؟ به خاطر ارزی که انسان ذاتاً موجودی هست که اگر بدون دیگران مشکلی مشابه با مشکل خود او شخص دارم، پذیرش و مشکل برای آسان تر هست. این بیشتر من یک مثال از دانشجوام بزنم. مطمئن هستم در همین دوران امتحانات خانم هایی که امتحان داشتن همه قبل از امتحان پیام میدادم و مسیج میدادم به هم کلاسی ها تو چقدر خوندی، تو کتاب رو بتونستی بخونی یا نه، مثلا آماده شدی نشدی. و بعد اگه اون هم صنفی نابرنا میگفت نه به خدا من هیچی نخوندم، من از تو بدترم، این شخص احساس آرامش میکنه. خب خدا رو شکر این هم نخونده، این هم نمیتونه امتحان رو کامل بده. ولی خب معمولا هم اینطوری هست که کسی که میگه من نخوندم از همه بیشتر خونده. بحث گروه درمانی این هست، یعنی میام یک جمعی از افرادی که یک مشکل مشترک دارن، یک ترومای مشترک پشت سر گذاشتم، یک درد اصطلاحاً مشترک دارم، در یک جمع قرار میدم و به صورت گروهی به اونها درمان میدم. خود شنیدن تجربیات دیگران و نوع برخورد دیگران با دردی که برای همه مشترک هست خیلی میتونه کمک کننده باشه. چون شما میبینیم که در قبال اولا دو حالت داره. یک، شما میدونیم که چالش فقط برای شما نیست و دیگرانی هم در این دنیا درگیری چالش هستن. و دومی که شما از تجربیات دیگران استفاده میکنید که خب مثلا اون شخص چه کار کرد که تونست با این موضوع کنار بیاد. و برنامه‌های بازتوانی روحی که بازگشت و ارتقای کیفیت زندگی پس از بحران هست. حالا باز جداگانه میشه سر از صحبت کرد که چه اتفاقاتی رخ میده و از چه مداخلاتی باید استفاده کرد. خب به اسلاید بعدی. یک لحظه ببخشید. اگه یه ذره چای نخورم گلوم دوباره صاف نشه نمیتونم ادامه بدم. خب بحث PTSD. شما راحتین، شما جلو کامera نیستم و مطمئن هستم حالا چایی یا هر چیزی که دارین که شما هست با خیال راحت، ولی برام یک مقدار سخت‌تر هست و همین خاطر قبل بر شما میگم. اختلال PTSD یا بحث استرس پس از سانحه. بیشتر کهنه سربازانی که در افغانستان آمده بودم جنگیده بودم، آمریکایی ها و مربوط به دیگر کشورها، اینها دچار اختلال پس از سانحه یا PTSD شده بودم در طول جنگ و تا سالهای سال هم عوارض این اختلال پس از سانحه در اینها وجود داشت. حتی هم تقریبا 2-3 ماه پیش بود اگر اشتباه نکنم که یکی از کهنه سربازای آمریکا که در افغانستان جنگیده بود و دچار اختلال شده بود، خب از همسر خود طلاق گرفته بودن که زندگی شخصی و زندگی فردی افراد کلا PTSD تحت تاثیر قرار گرفته. از همسر خود طلاق گرفته و 2 تا دختر بچه کوچیک داشت و شخص آمده بود در یک تایم، حالا بر اساس هم چیزی که دادگاه مشخص کرده بود میتونست بیاد در یک تایم های دخترها خود ببینم. 2 تا دختر کوچیک برده بود بیرون که مثلا یک تایم با اینها بگذرونه. هر 2 تا دخترها که یکی بگم 5 ساله بود یکی 7 ساله بود، نمیدونم چی، خیلی کوچیک بودن. هر 2 تا اینها به قتل رسونده بود و بعد خودکشی کرده بود. مثلا خیلی تکان داد آمریکا توی اخبار که یک شخصی که مبتلا بوده به اختلال PTSD و درمان نشده بوده دست به همچین کاری زد. اختلال PTSD اختلالی هست که بعد از بروز یک رویداد تروماتیک اتفاق میفته در افراد و تا مدت‌های مدیدی شخص درگیر میشه.
آنقدر درگیر میکنه که دیگه گفتم برای شما سالهای سال پس از پایان جنگ اینکه این شخص برگشته بود به کشور خود، خب اساس همون صحنه‌های جنگ وحشتناکی که در افغانستان دیده بود که امیدوار هستم هرگز دوباره ما در افغانستان عزیز خود نه جنگ ببینیم، نه حضور خارجی داشته باشیم و نه بلاهای این چنینی به سر ما بیاد. اینقدر صحنه‌ها برای از وحشتناک بود که رفته بود و اونجا بعد از گذشت این همه سال درمان نشده بود. در آمریکا به نحو مهد روانشناسی هست، در جهان درمان نشده بود و دست به همچین فاجعه بزرگی زده. وقتی که شخص دچار PTSD میشه 4 دسته اصلی علائم در اون ظاهر میشه. بازآفرینی مجدد حادثه، مثل کابوس فلش بک میزنه به خاطره حادثه. ببینیم فلش بک زدن یا بازآفرینی اون حادثه اینطوری نیست که یه چیزی در ذهنی و بیای رد بشه ها، عین اون حادثه‌ای که اتفاق افتاده پیش چشمی دوباره تکرار میشه. یعنی اگر قتل دیده، اگر مثلا کشته شدن دوست خود دیده، اگر مثلا کشته شدن کسی دیگر پیش روی خود دیده، هر چیزی که دیده عین اون حادثه تکرار میشه پیش چشمی و اینطور نیست که شما فکر کنید مثلا یه خاطره مبهمی است که میگذره. اجتناب که معمولا پرهیز میکنم از مکان‌ها یا افراد یا فعالیت‌هایی که یادآور او حادثه هست و مثلا در اشخاصی که مورد تجاوز قرار میگیرن تا سالهای سال از حتی خیابانی که منتهی بشه به اون مکانی که در اونجا مورد تجاوز قرار گرفته شخص عبور نمیکنه، چون اجتناب میکنه دیگه، چون یادآور هست اون محیط و اون در واقع چیزهایی که در اطراف وجود داره. تغییرات منفی در شناخت و خلق که احساس گناه، ترس، افسردگی و از دست دادن علایق به فعالیت‌های قبلی هست. خب از دست دادن علایق بخشی از افسردگی هم هست دیگه. ما داریم میگیم که کلا وقتی که دچار PTSD میشه و این اختلال برای ایجاد میشه دچار افسردگی هم میشه. یعنی PTSD هموار کننده راه برای یک اختلال روانی بدتر مثل افسردگی هست. و افزایش تحریک پذیری و پاسخهای هیجانی. مثلا باز با مثال برای شما توضیح بدم. یه مسافرتی داشتم چند سال قبل در ایران، از یک شهر میرفتم به یک شهر دیگر و با اتوبوس میرفتم. مثل قطار گیر نمیده بود، با اتوبوس میرفتم و در همون مسیری که ما اونجا بودیم و سوار اتوبوس شده بودیم، در اتوبوس یک چند تا از هموطنان ما هم بودن. اینا کسانی بودن که با ویزا از افغانستان آمده بودن به ایران و در ایران زندگی نکرده بودن یا آمده بودن به ایران سفر بکنن. شب شد، در همون شب که اتوبوس داشت حرکت میکرد هوا سرد بود. یکی از شیشه های اتوبوس، نمیدونم حالا گرما و سرما با هم، چون داخل اتوبوس گرم بود و بیرون سرد بود، این شیشه یک ترک ناگهانی خورد و ترکی که خورد صدای خیلی بدی داشت و همه مثلا در حالت نیمه خواب بود. یه آقایی که از افغانستان آمده بوده و بدون مثلا اون طرف نشسته بود میدیدم، ناگهان از خواب پرید و فریاد زد که کجا انتحاری شده. یک صدای بلند، یعنی فریاد عزیزی بلندتر بود از صدای شیشه. و دوستانی رو کم کم آروم کردن که نه چیزی نیست، مثلا چند ثانیه مات و مبهوت داشت به محیط نگاه میکرد تا بفهمه که چی رخ داده در اون لحظه. و من فهمیدم که این شخص با یک خاطره انتحاری که رخ داده بوده یا ترسی که داشته از اینکه ممکن هست انتحاری رخ بده در ذهن این ملکه بوده و حالا با وجودی که در یک محیط سیفی بوده، در یک جای امنی بوده، کوچکترین اتفاق واکنش شدید هیجانی و تحریک پذیری بالا به ایجاد کرده بوده. پس افرادی که دچار PTSD هستن یا دچار اضطراب پس از سانحه هستن، میزان تحریک پذیری اونها بالا هست. در اون اتوبوس که مثلا چند نفر نشسته بودیم هیچ کدام چنین واکنشی نداریم. ترسیدیم یه لحظه ممکن بود تکان بخوریم یا یک واکنشی داشته باشیم، اما چنین واکنشی و چنین نتیجه گیری فقط مختص این شخص بود که مشخص بود که شخص عبور کرده از چنین بحرانی و حالا هنوز درگیر مسائل بعدی هست. خب بریم اسلاید بعدی.
یک توضیح کوتاه من راجع به مکانیزم‌های دفاعی هم داشته باشم برای شما و بعد از بحث مکانیزم‌های دفاعی دیگه بحث به اتمام میرسونیم، میریم سراغ سوالات. مکانیزم‌های دفاعی چی هستن؟ مکانیزم‌های دفاعی اساساً مکانیزم‌هایی هستن که به صورت ناخودآگاه توسط ضمیر ناخودآگاه شما بدون که شما اصلا اطلاع داشته باشید انجام میشن به جهت این که شما با بحران مواجه بشین و به تعادل روانی برسید. یعنی وسیله‌ای برای به تعادل رساندن انرژی های روانی شما هستن. بسیار مفید هست، باید باشه مکانیزم های دفاعی و کاری هست که ذهن شما انجام میده، اما باز اگر هم در استفاده از مکانیزم های دفاعی نوعی از افراط وجود داشته باشه آسیبزا هست. حالا باز میرسیم به اون راجع صحبت میکنیم. به شما کمک میکنه که در برابر بحران به تعادل روانی برسید. بریم اسلاید بعدی. بخش آخر صحبت ما معرفی مکانیزم های دفاعی هست که شما بشناسیم این مکانیزم ها و اگر در طول زندگی از اونها داریم استفاده میکنیم آگاه باشیم که در واقع از مکانیزم های دفاعی داریم استفاده میکنیم. مکانیزم های انکار، فرافکنی، سرکوب، واکنش سازی و جابجایی. با مثال برای شما توضیح میدم که بیشتر در ذهن شما جا بیفته. از مکانیزم انکار آغاز میکنیم. مکانیزم انکار حالتی از پاسخگویی به بحران‌های زندگی است که شما اساساً موضوع انکار میکنید و سعی میکنیم با انکار این بحران محافظت بکنیم سلامت روان خود. مثال خانومی که با همسرش مشکل داره، دچار آسیب‌های زیادی شده، همسر فردی پرخاشگر هست، ممکن هست از نظر جسمانی فرد کتک بزنه خانومه، اما این خانوم هر بار که از او پرسیده میشه که از شرایط زندگی خود راضی هستی، همچنان اذعان میکنه که بله من هیچ مشکلی در زندگی ندارم. نه که آگاهانه این کار رو انجام بده، ناآگاهانه این کار انجام بده، چون روان یاد گرفته از مکانیزم این کار استفاده بکنه تا شخص به یک تعادل روانی برسونه، اما این چیزی از آسیبی که به اون میزنه کم نمیشه. مکانیزم فرافکن. مکانیزم فرافکنی یعنی شما امیال، خواسته ها، عیب هایی که در شما وجود داره فرافکنی میکنین به دیگران. مثال هر کدام شما یک دوستی داشته باشیم که بیه وقتی با شما صحبت میکنه مثلا میگه غیبت میکنه از یک شخص دیگری، بعد در غیبتی که میکنه میگه آره فلان اینجوری هست، اینجوریه، این کار بعد میکنه، خیلی آدم دروغگویی هست، اصلا نباید بری اعتماد بکنی، در زندگی شخصی این مشکلات داره و کل عیب و مشکل و این موارد رو میچسبونه به شخص سوم. بعد شما که بریم بررسی میکنیم، چک میکنیم که داستان چی هست، میبینیم که اصلا این عیوب در خود شخص وجود داره و خود این شخص هست که این عیب‌ها داره و این مشکلات رو داره و خود شخص ممکن هست در مرحله آگاه باشه که این مشکلات رو داره، اما مکانیزم فرافکنی به او کمک میکنه که این فرافکن بکنه یا پروژکت بکنه به روی دیگران و به این نفع خود از او بحران مواجه شدن با اینکه من آدم خوبی نیستم نجات بده. مکانیزم سرکوب هم که خب همون بحث واپس زدن به ناخودآگاه هست. یک چیز شما به جایی که بخوایم حل بکنیم، یک بحران به جایی که بخوایم با اون مواجه بشیم و حل بکنیم، مدام اون در ذهن خود پس میزنیم و فکر میکنیم که نباید من بریم فکر نکنم، اصلا همچین چیزی وجود نداره و اصطلاحاً با پس زدن یا سرکوب به نحوی ما اون به دست فراموشی بسپاریم. ممکن هم هست که موفق هم بشیم در جای، اما بحران همچنان در نوعیت خود وجود داره. مکانیزم واکنش سازی. مکانیزم واکنش سازی یک کمی پیچیده تر هست. ممکنه کم سوال برانگیز باشه.
شما یک انگیزه ناخواسته داریم یا یک موضوعی داریم که سبب اضطراب شده به شما، سبب ناراحتی شده، ولی این شما میایین به حالتی روی یک موضوع عکس قرار میدیم و با استفاده از اون موضوع عکس دارین در واقع افراط انجام میده. یعنی چی؟ مثال خانومی که با به دنیا آمدن فرزند خود تمام امکانات زندگی عادی را از دست داده و نتونسته که مثلا به کار خود ادامه بده، نتونسته او هیکل زیبای خود داشته باشه، زیبایی خود از دست داده، مثلا موقعیت مالی خود از دست داده و خیلی خشم داره نسبت به فرزندی که به دنیا آمده، اما نمیتونه این خشم به شکل خشم نشون بده، یعنی مثلا هی به کودک بگه که مست و متنفرم، میره در شکل در تکانه برعکس این قرار میده. تکانه برعکس محبت کردنه، به شکل افراطگونه به این کودک محبت میکنه، ولی افراطگونه محبت کردن بیشتر باعث جهنم شدن زندگی کودک میشه. پس مکانیسم واکنش سازی وارونه هم بریم میگم، انتقال دادن عوامل اضطراب به تکانه های برعکس و افراط در آن هست. زیاد به این چیز نکنیم، خیلی یکم سخت‌تر هست. محصلین روانشناسی هم معمولا سری با مکانیسم کمی بیشتر دچار درگیری هستن و مکانیسم جابجایی جز آسان‌ترین و جالب‌ترین مکانیسم ها هست. شما از یک چیز ناراحتید، یه چیزی برای شما ایجاد آسیب و آزار میکنه، ولی شما او برعکس روی چیز دیگری قرار میده. مثال شما در محل کار دچار مشکل شده با رئیس و رئیس به شما توهین کرده و شما خیلی از دست او خشمگین هستید، ولی به جای که سر رئیس فریاد بزنیم، به خاطر که نمیتونیم سر رئیس فریاد بزنیم دیگه شغل خود از دست میده، بنابراین میایم در خانه و از مکانیسم جابجایی استفاده میکنیم. در محکم میکوبیم، با همسر بحث میکنیم، ممکن هست که کودک مورد آسیب قرار بدیم و این جابجا میکنه. اینها به صورت ناخودآگاه اتفاق میفته، ولی وقتی شکل افراطی میگیره آسیبزا هسته و این هم آخرین میکنه. خب اسلاید آخر سواله که ما این پاسخ رو بدیم: آیا من از این بحران به سلامت خواهم گذشت یا خیر؟ اگر خلاصه صحبتی که به شما داشته باشم و بخوام به شما بگم این هست که همه بحران ها به اتمام میرسن. همه ما از شرایط بحرانی عبور میکنیم. شرایط همیشه یکسان نخواهد بود و شما همیشه شبیه به کسی که بودین باقی نمیمونید. اما توانایی شما برای عبور از بحران و حل کردن تعارض و مشکلی که بحران بعدها در شما ایجاد خواهد کرد، هنری است که هم بستگی به شما داره، هم بستگی به محیط داره و هم بستگی به کسانی داره که در این مسیر با شما همکار هست. برای عبور از بحران‌ها نیاز به مداخلات روانشناختی داره. برای عبور از بحران‌ها نیاز به درک خانواده داره. برای خروج از بحران‌ها نیاز به این داریم که دیگران در کنار ما باشن. ولی نهایتاً این ما هستیم که تصمیم میگیریم چگونه از بحران‌ها فرصت ایجاد بکنیم. زندگی هیچ کس نه آسان خواهد بود و نه بدون بحران. اما افراد موفق کسانی هستند که قادر خواهند بود از این بحران‌ها به سلامت عبور کنند. یا سعی بکنیم که از بحرانی به خوبی عبور بکنیم و یا کمک کننده باشیم به دیگران که اونها از مشکلات و بحران‌های زندگی خود به سلامتی عبور بکنند. پایان صحبتم با بخشی از شعر شفیع کدکنی خواهیم داشت: چون از این کویر وحشت به سلامتی گذشتی، به شکوفه ها به باران برسان سلام. امیدوار هستم که همه ما بتونیم به سلامت از بحران هایی که در زندگی داریم عبور. ممنون از اینکه تا این لحظه با ما همراه بودیم. صحبتمون به پایان رسید. اگر که سوالی باشه در خدمت شما هستم. محترم معاون صاحب، ستاسو ته همیشنی پاملرنې او ملاتړ څخه صمیمانه مننه کوم. ستاسو لارښوونې او مرسته زموږ لپاره ډېره زیاته ارزښتناکه ده. اوس هم خپلې ګرانې همکارې ته
اغلی تمنا وحیدی څخه په درناوي غوښتنه کوم ترڅو د غونډې د پوښتنې اخیستنې برخه په مسلکي ډول پر مخ یوسي. ستاسو ګډون او همکاري به زموږ غونډه لا ارزښتناکه او د ګډونوالو لپاره ګټور کړي. مهرباني. بله، از ارائه های ارزشمند و علمی که از جناب معاون صاحب شنیدیم عمیقاً سپاسگزار هستیم. اکنون فرصت آن است که پرسش ها و تاملات مخاطبان گرامی نیز شنیده شود. خواهشمند هستم پرسش ها به صورت خیلی فشرده و روشن مطرح شود تا امکان پاسخگویی در حد لازم فراهم آید و عزیزانی که در محفل حضور دارند از تبادل اندیشه بیشتر بهره‌مند شوند. دوستانی که پرسشی دارن به خاطر مطرح کردن میتونن از گزینه ریزت هند استفاده بکنن تا بتونیم که وسیله‌ای باشیم تا با جناب معاون صاحب به صورت مستقیم ارتباط برقرار بکنن. دعوت میکنم از خانم زهرا از دانشکده حقوق و علوم سیاسی، شما میتونین پرسشتان را مطرح بکنین. بفرمایید. سلام و عرض ادب خدمت همه حضار گرامی. تشکر از خانم عادله زمانی و سوال ما در مورد زلزله اخیر در کنر و همچنین حوادث ترافیکی شدید بود که یعنی چه نوع اختلالات روانی ممکن است بر بازماندگان و شاهدان این حوادث به وجود بیاره و چه راهکارهایی برای درمان یا کاهش این آسیب‌ها توصیه می‌کنید؟ تشکر. سپاسگزار هستیم. میخوایم از جناب معاون صاحب بپرسم که شما صلاح میدانین که یک به یک سوالات را پاسخ بدین یا ای که چند سوال را با هم بگیریم و بعدش باز در پایان شما بتونین به چند سوال همزمان پاسخ ارائه بکنین. خانم حمیدی عزیز، 3 سوال پیش بریم. 3 سوال بپرسم جواب بدم، بعد بریم سوال 3 سواله. چشم، هر طور که شما صلاح و مناسب میدانین. پس از خانم هایده احمدی میخوایم که از دانشکده طب معالجوی سوالشان را مطرح بکنن. بفرمایید. با سلام و وقت بخیر خدمت رئیس گرامی، خدمت معاون صاحب و همچنین تمام اشتراک کننده های ویبینار. با امید صحتمندی شما. هایده حمیدی هستم، مؤسس سمستر 4 طب معالجوی. اولا سپاسگزار معاون صاحب عزیز که واقعا یک ویبینار علمی پرمعنا و پرمفهوم برای ما ارائه کردن. خسته نباشید معاون صاحب گرامی. خب در مورد همین موارد که سلسله های در زلزله ها رخ داد و در حال روح روان تمامی، به خصوص سال قبل ما خودمون در همین ماه میزان بود، تجربه بسیار عمیق و خطرناکه و همچنین حالت روی روانی بیشتری از مردم آنقدر خود زلزله نداشت که عواقب روانی که در اخیر در پیداش مانده. و در مورد خود این PTSD که هست، یعنی علائمی رو که مثلا دیده باشیم و علائمی رو بفهمیم، چی رقم بفهمیم و چگونه مثلا معالجه کنیم و قدر خطرناک نشه به نوعی که ما بتونیم از او جلوگیری کنیم یا بتونیم تداوی یا مشخص کنیم، بفهمیم که این علائم داره یک شخص و راهکار برای جلوگیری و برای عواقب خطرناکی رو بتونیم راه پیش گیریم. ممنون از شما. بسیار تشکر. همچنان ممنون از شما دوستان و عزیزانی که حضور دارین و میخواین سوال مطرح بکنین. من از شما صمیمانه تقاضا میکنم که در قسمت مدیریت زمان ما را یاری بفرمایین و لطفاً سوالاتتان را فشرده و کوتاه مطرح بسازین. خانم راکعه از دانشکده شرعیات، بفرمایین. سلام و عرض ادب خدمت همه شما بزرگان. به اجازه همه‌تان سوال ماهی است که چگونه ما فرهنگسازی سازیم در بین مردمی که زمانی که زلزله میشه باید از خانه و کاشانه خود رها کرده در جاهای دور برند، مثلا در سرک هایی که دور از منازل باشه برند یا در دشت ها برند، چون بخاطر از اینکه همگی صرف در اولی خود مبرند، از خانه های خود مبرند، در حالی که 4 طرفشان منازل است و میگن که ما در بیرون نمیریم به خاطر که عزت خود حفظ میکنیم. السلام علیکم و رحمت الله.
بسیار تشکر میکنم جناب معاون صاحب عزیز. اگر شما صلاح میدانین به این 3 تا پرسش میشه که پاسخ مطرح بکنین، سپس ادامه میدیم. درست هست. تشکر از شما خانم حمیدی عزیز. از خانم زهرا آغاز میکنیم. چه نوع اختلالات روانی ممکنه برای افراد به وجود بیاد؟ ببینیم برای کسانی که عبور میکنم از یک موضوع مثل زلزله یا دیدن مرگ عزیزان یا اینکه مرگ به نزدیکی خود میبینم، احتمال PTSD هست، احتمال افسردگی هست، احتمال افسردگی حاد منجر به خودکشی وجود داره، اختلالات اضطرابی و استرس شدید، حملات پنیک، اینها میتونه همه وجود داشته باشه و اتفاق بیفته بعد از مواجه شدن با این موضوع. چرا؟ به خاطر که یک حالت تروماتیکی هست که تمام جنبه‌های زندگی شخص تحت تاثیر قرار میده. حالا چه راهکارهایی وجود داره؟ خب راهکار اول بحث مداخلات روانشناختی هست، بحث مداخلات درمانی هست که باید حتما مراجعه بکنم به روانشناسان، به درمانگران تا بتونم استفاده بکنم. دور بودن از محیط هایی که تکرار میکنه خاطرات این مسائل، همیاری و کمکی که خانواده انجام بده، دور بودن از منابع اضطراب، حضور کسانی که منبع آرامش هستن برای اون شخص میتونه کمک کننده باشه و درک متقابلی که خانواده ها و فامیل ها داشته باشن. ببینیم ما یک نسل داریم در افغانستان که عملا فعلا از تربیت از دسترس ما خارج هست و ما کار در قبال اون نسل نمیتونیم بکنیم. نسلی که خب سالمند هستن، سن بالایی دارن و دیگه الان واقعا فرصتی وجود نداره که ما چیزی به اونها بیاموزیم مگر که خودنا واقعا مایل باشن. اما ما تمام تمرکزمون روی نسل جوان هست و همیشه بحثم سر ایست که شمایی که پدران جوان هستیم، مادران جوان هستیم، اولاد داریم، قرار هست پدر و مادر باشیم در آینده، خواهشی که من از شما دارم این هست که هیچ چیز ساده انگاری نکنیم، هیچ چیز آسان از کناری نگذاریم. کوچکترین چیز میتونه تاثیر در زندگی و در روان خانواده شما داشته باشه و حمایت هایی که لازم هست داشته باشیم. پس ما علاوه بر مداخلات روانشناسی و مداخلات روانشناختی باید حمایت خانواده هم داشته باشیم، از منبع استرس دور باشیم و سعی بکنیم روی تقویت عملکرد فردی و مکانیزم‌های دفاعی هم کار بکنیم. خانم هایده احمدی، ممنون از شما، سلامت باشه. PTSD شکلی از اضطراب و استرس هست یا پس از سانحه اتفاق میفته، پس از اینکه یک موضوع تروماتیک به شما اتفاق افتاده باشه و به شکلی در واقع در زندگی شما ظهور میکنه که عملا شکل زندگی شما رو تحت تاثیر قرار میده. این خلط نکنیم با بحثی که مثلا ما اضطراب ممکن هست و ما وجود داشته باشه و یادآوری حوادثی که در گذشته اتفاق افتاده ما اذیت بکنه. شما الان به شکل عادی دارین زندگی میکنین، در بعضی وقتها ممکن هست که اضطراب و استرس داشته باشه، اما PTSD وقتی که اتفاق میفته عملا فرد هیچ گونه عملکرد عادی در زندگی نداره، نه زندگی فردی خود میتونه مدیریت بکنه، نه زندگی عاطفی خود میتونه مدیریت بکنه، نه به سر کار میتونه بره. به خاطر از این هست که ناگهان تمام فلش بک میزنه، خواب درست نداره، کابوس میبینه، کابوس ها به شکل بسیار واقعی هست، نمیتونه فعالیت های درست فردی داشته باشه، دچار افسردگی حاد میشه، به افکار خودکشی فکر میکنه و اینها میتونه علائم PTSD باشه. راهکار درمانی هم که خب مشخصا گفتم مداخلات روانشناختی هست. خانم راکه، چطور فرهنگ سازی کنیم برای عبور از خانه و کاشانه در هنگام زمین لرزه؟ اساساً ما باید یاد بگیریم که فرهنگ سازی اصلا باید در افغانستان وجود داشته باشه در قبال خیلی چیزها. در هنگامی که زلزله اتفاق میفته ببینیم چند مورد ما برای شما بگم که در ذهن شما باشه، اگر افکار اشتباهی وجود داره از ذهن خود پاک بکنید. زمین لرزه و زلزله وقتی که اتفاق میفته در یک جایی یا بلایای طبیعی که اتفاق میفته، اینها بخشی از طبیعت است. اولا که خیلی ها متاسفانه فکر دارم که این زلزله هایی که اتفاق میفته یا زمین لرزه هایی که اتفاق میفته نتیجه کارهای ما هست یا مثلا ماها خداوند بر ما قهر کرده، خشم بر ما گرفته، در حالی که این یک بخشی از طبیعت هست. این افکار را نداشته باشیم که بر اساس خود و دیگران مقصر بدونیم و دنبال مقصر بگردیم. این بخش از طبیعت هست که رخ میده، اتفاق هست، در هر کشوری ممکنه رخ بده، در آمریکا هم رخ میده، در عربستان هم رخ میده، در افغانستان هم رخ میده، در پاکستان هم رخ میده و این ربطی به این نداره که شما آدم سالمی هستیم، مؤمنی هستیم یا نه، چون خداوند کریم و رحیم
بسیار نگاهی و فراتر از نگاه محدود امثال ما و شما بنده های عاجز هست که به خاطر حالا یک کاری که یک شخصی کرده بیه مثلا 1500 نفر به کام مرگ بفرسته. اینها ربطی به این موضوعات نداره. به همین خاطر یه سری افراد هستن که میگم نه حالا ما باید حتما اینجا باشیم به خاطر عزیزی که ما این کار انجام دادیم و خدا داره از ما انتقام میگیره. نه، این داستان ها نیست. بحث فرهنگ سازی بحثی است که ببینیم در دین حتی اگر شما انسان‌های مؤمنی باشین و ایمان کاملی داشته باشین، در دین همیشه توصیه شده به نجات جان و به این که شما باید اولویت قرار بدیم نجات جان خود را. و اساس اولویتی که بر نجات جان شما وجود داره، شما باید از محلی که حادثه خیز هست دور بشه، از جایی که ممکن هست به شما خطر ایجاد بکنه دور بشه. اینطور نمیشه که شما مثلا بریم زیر یک دیوار شکسته بنشینه، وقتی تو دیوار چپه شده روی سر شما گلایه داشته باشین که خدایا چرا جانم گرفتی، چرا آسیب زدی. پس قدرت عقل چی هست؟ فرهنگ سازی یعنی اینکه من از قدرت عقل خود استفاده کنم. وقتی مواجه میشیم با این افراد بگیم خداوند به تو عقل داده، بر اساس عقلی که به تو داده خدا باید دور بشی از محیطی که در ممکن هست زلزله اتفاق بیفته و جانت به خطر بیفته. یا که باید تفکر باشیم که خب نه، ما حالا از اینجا خارج نمیشیم، اگر قسمت بود مثلا ما اتفاق به ما میفته، اگر قسمت نبود بس قسمت هست. ولی اینطور نیست که ما بریم خود در معرض خطر قرار بدیم و بگیم که خب حالا خداوند میایه و ما حتما نجات میده. خداوند نجات دهنده هست، اما قدرت عقل یعنی که شما از خطر دوری بکنید. بریم سوالات بعدی. بسیار تشکر میکنم جناب معاون صاحب. خانم ثریا حلیم از دانشکده روانشناسی میتونن که سوالشون را مطرح بکنن. بفرمایید. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. خداتون که همه منظور باشین و خاص سلام به رئیس صاحب محترم، رئیس صاحب محترم، مدیر صاحبان، استادان محترم و همه مهمانان و مسئولین. خدا کنه که جور صحتمند باشین و بسیار یک برنامه، یک وبینار عالی و زیاد معلومات یعنی ما دانستم بگیرم. فارسی ما استاد جان شما میفهمین که کمی یعنی میره دیگر طرف میره، بازم کوشش میکنیم سوال خود بپرسیم. استاد جان 10 دقیقه قبل ما بسیار متوجه بودیم به مثال موضوع شما، ولی دفعه یه دوستی ما بر ما پیام کردن که در مکتب ما یک دختر است و خودکشی کردن. بعد از این شنیدن این خبر من نفهمیدم که در وبینار چی روان هستن. استاد جان هر چی خواستم ما گفت شما را گوش کنم نمیفهمیدم شما چی میگین ما چی میکنم یعنی در خود حالت PTSD یا مثل تروماتیک اکسپریانس که باشه، وقتی که زلزله میشه یا کسی خبر میشه این چیز تجربه میکنه، خاصتا اگر کدام خویشاوند از دست میده یا کدام حالت میشه. استاد جان ما شما خواهش میکنم اگر شما بر ما یک راه بگوییم که 2 ثانیه 2 سکند ما چی کنیم که ما خود کنترل کنیم. استاد جان امی چیز ما دفعه ما امی چیز تجربه کردم. استاد جان اگر یک معلومات بدید. بسیار تشکر میکنم. حتما به سوال شما پرداخته خواهد شد. خانم سامعه از دانشکده زبان و ادبیات میتونن سوالشون را مطرح کنن. به نام خداوند بخشاینده و مهربان. سلام تقدیم میکنم خدمت رئیس محترم، مولانا صاحب محترم، استادان عزیز و مسئولین عزیز. سامیه هستم، تخلص میکنم. من سوال دارم. سوال اول ما است که در قسمت زلزله ما در یک از ولایت‌های افغانستان هستیم که تقریبا شهر ما موقعیت زمینی کم داره و شهر ما که بیشتر کوه داره و اکثریت خانه‌های مردم که بغل کوه بگویم هست و یکی از خانه‌ها ما هستیم که توی که می اتفاقی که زلزله که به ولایت کنه رفتیده و مخصوصا رسانه‌هایی که ما دنبال میکردیم ما گفتن این زمستان خطرناکترین زمستان در افغانستان از زلزله ها بیشتر می باشه و چون خانه ما هم فعلا در بغل کوه هست، ما یک رقم مدت 2-3 هفته از برای ما این ترس ایجاد شده که اگر خدای نخواسته امسال سال خشکی هست یا زلزلات بیشتر است چطور کنم. ما چطور از این مثال جنگل چون از خود ما نیسته دیگه هیچ کوز کنم چطور از که نخم است یک ترس پیش ما ایجاد شده و سوال ما میست که چطور ما باید ترس خود مبارزه کنم یا خانه را مثال نقل مکان بکنیم باشیم یک کمی وضاحت برمان داده شود
و سوال دومی است که خودم تجربه کردیم در با کلمه انگلیسیش پی دی نیستی بود. البته شاید از پیش اشتباه شده باشه که یک گزینه سرکوب بود. مثلا ما 2 سال پیش یک واقعی روبرو شدم که یک تکلیف بر ما پیش شده بود. البته اشکالی بود. ما اولین بار شنیده بودم که خانه آمدم گفتم اینجا بر ما شوال بسیار و مطابق جواب داد. فکر نکرد که های از این تاثیر منفی بگذاره یا گیره دوست شوم. من گفتم ها اگر تداوی نشه تبدیل به سرطان میشه. ما 2 سال است که نیم گپی از این دماغ کنه مثل کسی را پیچکاری بکنه جای از اون یعنی زخم شود تا بین 2 سال است. ما در ذهن باید وقتی در ذهن میگم تفریب میکنم سرکوب میکنم که چیز است نیست گرب نیست ما مریض نمیشم. ما خدای ناخواسته اتفاق الان نمیفته اما زیاد ترس برم ایجاد شده اگر من مثال تداوی نشم یا پرهیز نکنم حتما هیچ پایداری من یا تبدیل خدای ناخواسته به سرطان شود. واقعا یک ترس پیشم ایجاد شد. 2 سال از مبارزه میکنم. گاهی وقت با مطالعه محسوس میکنم گاهی وقت با موسیقی یعنی با گفته استاد بس سرکوب میکنم. حالا میخوایم ملخکار برای من داده شود که من چی کنم که از این ذهن مخصوص خود رهایی پیدا بکنم. اگر برای معلومات داده شود باز هم تشکر. بسیار تشکر میکنم. عزیزان دل خواهشاً سوالاتتان را فشرده مطرح بکنین چون تعداد کسانی که میخواین سوال مطرح بکنن زیاد است امشب. از خانم مروه از دانشکده روانشناسی تقاضا میکنم که سوال خودشان را بپرسن. به نام یاد خدا عرض سلام خسته نباشه دارم خدمت رئیس های برجمند معاون صاحب محترم اساتید گران قدر و محصلین عزیز امیدوار هستم جور سلامت باشین و اوقات تا این دم به خوبی خوشی سپری کرده باشین. مروه عزیزی محصل سمستر دوم دیپارتمنت روانشناسی عمومی در نخست جا داره که از معاون صاحب عزیز بابت وبینار امشبشان سپاسگزاری کنیم. واقعا یک وبینار عالی بود و من 1-2 سوال دارم. امیدوار هستم سوالاتم تکرار نباشه چون که در جریان وبینار با مشکلات اینترنتی دچار شدم و بعضی جای اصلا صدا نداشتم. سوال اولم در مورد عزیز است که تفاوت ترومای فردی و ترومای جمعی پس از زلزله در چی است و کدام یکشون پیامدهای شدیدتری داره؟ و سوال دوم در مورد عزیز است که آیا واکنش روانی به زلزله بیشتر تحت تاثیر عوامل زیستی یعنی ژنتیک مغز است یا عوامل محیطی یعنی فرهنگ و جامعه می باشد؟ ممنونتان. ممنون از شما جناب. ببخشید سری پرسید سوال دوم خانم عزیزی یه بار دیگه تکرار کن سوال دوم. سوال دوم مام صاحب در مورد عزیزی بود که آیا واکنش روانی به زلزله بیشتر تحت تاثیر عوامل زیستی است یا عوامل محیطی؟ خب اگه اجازه شما باشه من جواب بدم سوالات. بفرمایید جناب مامسب شما صاحب اجازه هستین. بفرمایید. خانم حلیم عزیز ممنون از شما. جمله محصلین بسیار فعال ما هستم در دانشگاه آنلاین زن و خوشحال هستیم که حضور دارم. از منطقه بسیار دور با ما هستم و یکی از دخترانی است که بسیار خوب پیش میره و خوشحال کننده است. اولا که بسیار متاسف هستم که خبر خودکشی یک دختر جوان به دست شما رسیده. این نشانگری هست و آمار خودکشی در بین دختران ما در افغانستان بسیار بالا هست. فقط رسانه‌ای نمیشه، ممکن است هر چندگاهی از یک جای پخش بشه، اما متاسفانه آمار خودکشی در افغانستان خصوصا در بین دختران و در بین زنان خیلی بالا هست. در 2 هفته گذشته در ولایت خوست 48 مورد خودکشی ثبت شده بود که اکثرا اینها پسرهای جوانی بودند، دختر خانم‌ها بودند و کسانی بودند که واقعا نیاز به کمک‌های روانشناختی داشتند. خیلی متأثر کننده هست این موضوع و کاری از دست ما فعلا متاسفانه برنمیاد. چطور میتونیم که خود کنترل بکنیم در هنگام وقوع اتفاق؟ ببینیم من همیشه این موضوع میگم که هر موقعی که یک اتفاقی میخواد رخ بده شما نقطه 100 رو در نظر بگیرید. با خود بگیم که خب حالا اگر که اتفاق رخ بده ممکن هست که همچین بلایی به سر میبره دیگه، سیاهی رنگ بالاتر نیست. با در نظر گرفتن چنین چیزی کمی اضطراب شما کمتر میشه. اما خب این به این معنا نیست که 100% اضطراب شما دیگه کاهش پیدا بکنه. بحثم سر چی هست؟ بحثم سر این هست که
خود موقعیت اضطراب آور هست، یک چیز طبیعی هست، هم اضطراب ایجاد میکنه، هم استرس ایجاد میکنه و هم شما رو دچار آسیب میکنه. با پذیرش این مسئله شما باید فکر بکنیم که هر اختلال و هر مشکلی که برای ما پیش میاد باید ما یک راه چاره برای داشته باشم و برای دست یافتن به راه چاره عملا ذهن ما باید آرام باشه. ذهن من هم وقتی که اضطراب رو کنترل بکنم و مدیریت بکنم آرام خواهد شد. با فکر کردن به این مسئله شما میتونیم که مدیریت بکنیم استرس. از دانشکده ادبی 2 تا سوال پرسیدم. گفتم خانه ما کنار یک منطقه زلزله‌خیز هست و یک ترس به ما دست داده. خب من از مفاد 2 تا سوال شما این فهمیدم که شخصیتی هستیم که بسیار پروبال میدیم به یک مسئله و خیلی اضطراب ایجاد میکنه و خیلی نیاز داریم به اینکه کم خود کنترل بکنیم و مدیریت بکنیم اضطراب. خب ببینیم ما وقتی که میگیم آمادگی داشته باشیم برای یک شرایط بحرانی به این معنا نیست که دیگه شما حتما در تمام طول زندگی منتظر باشیم که همین امروز قرار هست یک بلای به سر بیاد. این چنین هم نیست. یعنی احتمال حادثه و بحران ممکن هست پایین باشه ولی شرط عقل بسیار مهمه. شما میگید من در منطقه هستم که ممکن هست زلزله بیاد، آیا من نقل مکان بکنم؟ اگر نقل مکان به شما کمک میکنه که اضطراب رو کنترل بکنه و اگر به شما کمک میکنه که آرامش بیشتری داشته باشیم، امکانی برای شما وجود داره این کار انجام بدیم، عاقلانه تر هست. اگر که نه برای شما این امکان وجود نداره، اینطور هم نیست که حتما قرار هست یک اتفاق به شما بیفته. شما باید با این فکر که همون اندازه که ممکن هست رخ بده اتفاق، همون اندازه هم که ممکن هست رخ نده این کار پیش ببریم و معمولا سعی بکنیم در زندگی به شکل پیش بریم که خیلی حالت توکل داشته باشیم، حالت این داشته باشیم که نیروی برتری وجود داره و نیروی برتر میتونه به ما کمک کننده باشه. از نظر روانشناختی کلا اعتقاد به نیروی برتر، حالا هر کسی که هر پیش خود اعتقاد داره میتونه خیلی کمک کننده باشه و من اون چیزی که لازم هست انجام میدم، از عقل استفاده میکنم، اما نهایتا همه چیز میسپرم به دست اون قدرتی که برتر هست و اون کمک میخواهد کرد. این در کنترل استرس به شما کمک میکنه. بحث ای که کسی همسر ما اومده به ما گفته فلان چیز ممکن هست منجر به سرطان بشه، باید داشته باشیم که افکار ما بسیار قدرت داره. ممکن هست که اون موضوع اصلا عملا وجود نداشته باشه ولی شما انقدر برای فکر کنیم، انقدر پروبال ببخشیم، انقدر این پیش خود بزرگ بکنیم که برای شما اتفاق بیفته و جذب بکنیم. خدا نکرده. این هست که افکار خود کنترل بکنیم، سعی کنیم به چیزهایی که به شما آسیب دهد هست فکر نکنیم، از روش‌های دیگر استفاده کنیم تا از افکار دور بشه. سوالاتی که از دانشکده روانشناسی پرسیدم، تفاوت ترومای فردی و ترومای جمعی. ترومای فردی چیزی است که در زندگی فردی شما اتفاق افتاده و ممکن هست که برای دیگری اتفاق نیفتاده باشه. مثلا در یک جمع کثیر 100 نفری 2 نفر مورد تجاوز قرار گرفته باشن. خب ترومای جمعی چیزی است که در جمع اتفاق میفته، مثلا مسئله جنگ، مثل مسئله زلزله ها، مثل چیزهایی که میتونه جمع کثیری از دنیا ببره و اینها میتونه تاثیر داشته باشه. کدام یک تاثیر بیشتری داره؟ هر دو تا میتونه تاثیر داشته باشه، هر دو تا میتونه زندگی شما مختل بکنه. تفاوتی نداره که شما فکر کنید مثلا فردی دچار تروما شده یا جمعی. آیا واکنش روانی بیشتر تحت تاثیر عوامل زیستی یا محیطی به زلزله؟ این ربطی به عوامل زیستی و محیطی نداره. واکنش ما در برابر هر بحرانی بستگی به این داره که شما اولا که از نظر شخصیتی چگونه شخصیتی داره، محیط هم تأثیر داره تا حدی، ولی نهایتا همه چیز به خود شما برمیگرده. بحث محیط بحث این هست که در واقع در اون محیط چه چیزهایی وجود داشته باشه و چه چیزهایی بولد باشه، پررنگ باشه و بر اساس از شما پیش بریم. اما برمیگرده به اینکه شما آیا تفکر فاجعه انگار داریم. حالا این خانمی که قبلا از دانشکده ادبیات سوال پرسیدن تفکر فاجعه ساز داره پیش خود. یعنی کوچکترین چیز پروبال میده تبدیل میکنه به یک فاجعه که برای خودم بسیار آسیب زننده و آزاردهنده است. یا اینکه شما خیلی سهل میگیره موضوعات، خیلی به موضوعات فکر نمیکنه، یا اینکه تفکر روانی داره. بیشتر تحت تاثیر عوامل فردی هست از نظر من. ممنون از شما. سوالات بعدی. بسیار تشکر میکنم معاون صاحب. از خانم مدینه دانشکده روانشناسی خواهش میکنیم سوالشان را مطرح بکنن. در ادامه خانم شبانه از دانشکده قابلگی عالی میتونن سوالشان را بپرسن و پس از اونا باز از دانشکده طب معالجوی هم میخوایم خانم الهامه را داشته باشیم. بفرمایید هر سیتون میتونین به نوبت سوالاتتان را مطرح بکنین.
سوالات کوتاه خانم ها بپرسیم که به بقیه هم نوبت برسه. سلام شما بخیر مهندس محترم. ما پوښتنه دا وه چې دغه بحران چې په کونړ ولایت کې رامنځته شوی ده، داسې وضعیت کې که موږ اسسمنټ لپاره د لاړ شو که نه او غواړو چې رواني ملاتړ وکړو د خلکو، په دې کې ځینې کسان چې هغوی ضرورت نه لري رواني ملاتړ ته، نو موږ څنګه کولی شو هغه کسان چې رواني ملاتړ ته ضرورت لري د کومو لارو نه موږ کولی شو دوی وپېژنو او دوی ترې راوباسو؟ سوال نهید مثلا صدای قطع و وصل شد، ما کامل نگرفتم. متاسفانه اینترنت شما مشکل داره خانم جمال، ما هیچ کدام نتونستیم سوال شما را به خوبی بگیریم. سوال اگر کسی فهمید گرداننده محترم بگیریم سوال نفرمه. اگر مطرح بسازم، این خواهر ما مطرح ساختن که هرگاه شما بخواین به تداوی روانی خانم هایی که در کنر از زلزله اخیر آسیب دیدن، چگونه ما اینها را تشخیص کنیم که یا ضرورت به درمان روانی دارن و امی طریقه تشخیصی از چی رقم می باشه که ما باز برای ما ارائه کنیم؟ تشکر از شما دکتر سبیان. خانم شبانه اگر حضور دارین میتونین سوال خودتان را مطرح بکنین. سلام، وقت همگیتان بخیر. یک سلام خاص به رئیس محترم و کسایی که صدای ما را میشنوند. ما یک سوال داشتم. ما فعلا در کابل زندگی میکنیم، جایی که هستیم کوه هسته، یک سنگ بسیار بزرگ است، همگی در تشویش هسته که این زلزله شوه چطور میشه و هیچ آیا در سر ما میآید. و یک خاطره خود ده هرات 2 سال پیش بودیم، میخوایم قصه کنم که یک کمی روحیتان تبدیل شوه. یکی از بچه ها وقتی که زلزله شد، زلزله دوم، میرفتن درها روان بودن در سرک، ما تو تیت پاشان بودیم، زلزله شد. در اون وقت این زفت کرد، سرش فشار آمد زفت کرد. باز مردم سر جمع شدن و کلمه خواندن علاولای شریفی چیزا را. این دوباره خوب شد. وقتی که دوباره خوب شد، باز دمو وقتی که خوب شد، پس زلزله شروع شد. چشمش باز کرد که زلزله شد و دوباره زفت کرد. همین بسیار بر من جالب بود. خواستم که با شما هم همین خاطره خود بگویم که بسیار زلزله خیلی تاثیر داره سر روح روان ما دمی چی ماندیم که آیا ایز چی وقتی سنگ سر ما میآید نمیآید، چی وقت سنگ زلزله شروع میشه، ما هم در تشویش همی هستیم. خیرتان را از خدا بطلبین خانم شبانه، خدا نکنه که سنگ سرتان بیاید. بفرمایین خانم الهام، شما میتونین سوالتان را مطرح بکنین. سلام و احترام خدمت رئیس محترم، خانم زمانی عزیز و همه دوستان عزیز که در این ویبینار ارزشمند حضور دارند. سوال من شاید کم از موضوع امشب جدا باشه، ولی دوست داشتم بپرسم. سوال من اینه که اگر همه احساسات و انتخاب‌های ما تحت تاثیر ناخودآگاه و تجربیات گذشته شکل میگیره، پس خواست واقعی ما چیه و آیا اصلا چیزی به نام اراده آزاد وجود داره یا نه؟ تشکر از شما. تشکر. بسیار تشکر میکنم جناب معاون صاحب، بفرمایید. تشکر، زنده باشم. جالب بوده بنده خدا. بریم سوالات جواب بده، من برسونم قسمت صحبت خانم عزیز که داشتم. خب خواهر عزیزم ما که پرسیدم که تداوی روانی خانم هایی که در کنر آسیب دیدم به چه شکل هست، ببینیم چندین مورد باید در نظر داشته باشیم. یکی که ممکن هست اونا عزیزی از دست داده باشم. اگر بحث از دست دادن عزیز باشه و از دست دادن خانواده باشه، قطعا دچار افسردگی ممکن هست بشم، ممکن هست دچار اختلالات اضطرابی شدید بشم.
از دست دادن خانه هست، از دست دادن محل زندگی هست، همه اینها هست. ممکن هست در بین خانم‌های بارداری وجود داشته باشن که فرزند خود از دست داده باشن و این زجر از دست دادن فرزند یا کودکی که در بطن یک زن وجود داره برای زن درد جداگانه هست و اینها همه میتونه ممکن باشه. خب ما چه کار میتونیم بکنیم در قبال اونها؟ کارهایی که میتونیم بکنیم، خانم‌هایی که روانشناسی خوندم یا حداقل مطالعات روانشناسی که دارم، اگر کسی به ساحه دسترسی داره یا میتونه به ساحه دسترسی پیدا بکنه، با ما در تماس بشیم. ما هر آن چیزی که لازم باشه برای شما از طریق کلینیک دانشکده مطرح میکنیم و شما میتونیم که همونا رو ببریم و در ساحه اجرا بکنیم نسبت به خانم‌هایی که آسیب‌ها دیدم که بسیار آسیب‌پذیرتر از آقایان در بخشی از دوران هستن. اگر که به ساحه دسترسی نداریم ولی باز دسترسی به خانم‌های داریم که اونها میتونن به ساحه حضور داشته باشن یا در تماس باشن با این خانم‌ها، چند مورد رو باید در نظر داشته باشه. نوع پذیرش، ایجاد پذیرش برای این افراد که اتفاق افتاده، احساسات از اینا باید درک بشه، برای اینا اهمیت داده بشه، به اونها گفته بشه که حق دارم ناراحت باشم. سعی نکنیم که یک اخلاق بدی در فرهنگ افغانی ما وجود داره. مثلا اگر کسی ناراحت هست یا زجر داره یا اندوهی داره، فرض کنیم که شخص اصلا در یک مراسم فاتحه خوانی یک شخص شیشته گریه میکنه برای عزیزی که از دست داده، ما میگیم نه آروم گریه نکن مثلا، یا به مردها میگیم تو گریه نکن یا صدا بالا نکنیم این کار رو، بگذاریم که افراد احساسات درونی خود رها بکنن. بخشی از بحث پذیرش بحران است که درک بشه درد دیگران و شما اگر به ساحه دسترسی داریم، با این خانم‌ها دسترسی داریم، شما باید احساس به اینها منتقل بکنیم که ما درد شما درک میکنیم و حق داریم، درد بزرگی هست، سانحه بزرگی هست و کمک بکنیم به اونها که مرحله به مرحله طبق همون چیزی که من برای شما گفتم به پذیرش برسن. حرفم این هست که ما کسی نداریم در جهان که با ما کمک کننده باشه. ما ملت هستیم که فقط خودمون به درد خودمون میخوره. این هست که اگر امکانی برای شما وجود داره، همین که خواهران ما رفتم عبور کردم و رفتم یک تعداد محدود دخترانی که تپ کنده بودم و دسترسی داشتم رفتم اونجا، به اون دخترانی که اونجا بودم کمک کردم. اگر امکان برای شما وجود داره که در ساحه باشین و دسترسی به اینها داشته باشین، با ما حتی در تماس باشین که ما به صورت مشخص امرجنسی و مختص عزیزان برای شما توصیه ها بکنیم و هر چیزی که لازم هست از نظر علمی در اختیار شما قرار بدیم که شما با اونها در تماس باشید. خب خانومی که از اون سنگ بزرگ کابل بود، خب در قسمت سنگ واقعا نازنین، من کاری از دستم بر نمیآید، هیچ کاری از دستم بر نمیاد جز که دعا بکنم که خدا نکرده سنگ نقرته. واقعا نمیفهمم حکمتی هم چی است که سنگ به اونجا قرار داره و حکمتی چیه که رفتیم به اطراف و سنگ شما خونه ساختیم، مثلا خونه گرفتیم. وقتی میبینیم همچین شرایط ممکنه وجود داره، از این نظر واقعا به خدا کاری از دستم بر نمیاد جز از اینکه دعا کنم این اتفاق نیفته که سنگ به حرکت در بیاد. ولی بحث تشویش، خب بله دیگه حق داره استراب داشته باشه. من بودم استراب داشتم چون واقعا فیلمایی که میدیدم سنگ خیلی بزرگی هم هست. توکل میکنم به خدا دیگه، خود به خدا میسپاریم ان شاءالله که همچین چیز اتفاق نیفته دیگه. ولی عاقلانه ای هست که در اطراف اون سنگ زندگی نکنه اگر آدم میتونه، اگر امکانی وجود داره. اگر هم نیست که دیگه واقعا راهی وجود نداره جزی که خود به خدا بسپاریم و از خدا بخوایم که اون سنگ حرکت نکنه. فکر نکنم حرکت کنه دیگه، تا حالا که جای نرفته، جنگ شده، این هم اتفاق به افغانستان افتاده و سنگ جای حرکت نکرده دیگه، فکر نکنم حالا هم اتفاق بری و بفته. و در مورد بنده خدا که گفتن در هرات چشاخو باز کرد دوباره زلزله شد، خب بخشی شانس ما در زندگی مثل همون بنده خدا هست احتمالا. هر وقت چشم خو باز کنیم ببینیم یک اتفاق افتاده. سوالی که خانم پرسیدم که همه احساسات و خواسته هایی که داریم تحت تاثیر ناخودآگاه هست. نه عزیزم، همه احساسات ما تحت تاثیر ناخودآگاه ما نیست، ولی بخش اعظمی از احساسات ما میتونه تحت تاثیر ناخودآگاه ما باشه. اراده مستقل، اراده وجود داره. ببین اراده مستقل هم وجود داره، قدرت تصمیم گیری هم وجود داره، اما به یاد داشته باشیم که بسیاری از تصمیماتی که ما میگیریم تحت تاثیر شرایط هست.
یعنی مطمئن هستیم که خانم عزیزی که قبل از شما سوال پرسیدم شاید اراده این نبوده که برم در کنار رو سنگ زندگی بکنم، ولی شرایط ایجاد کرده که مجبور شدم برم اونجا زندگی بکنم. اگر از او بپرسیم میگه من به تصمیم خود رفتم در این منطقه خانه گرفتم، ولی اساسی است که شرایطی چیزها رو ما تحمیل میکنه. اراده بحث وجود داشتن اراده بحث خیلی طولانی و گسترده هست. تا حد ما اراده داریم، اما اینطور هم نیست که هر کاری که خواستیم بخوایم بکنیم و همه احساسات و همه خواسته های ما هم تحت تاثیر ناخودآگاه ما نیست، اما بر اساس مکتب روانکاوی و بر اساس یافته های زیگموند فروید بخش اعظمی از احساسات ما، تصامیم ما، حتی درس‌های جسمانی که در وجود ما وجود داره تحت تاثیر ناخودآگاه هست. در مورد اگر بیشتر در مورد اون می‌خوایم بدونیم میشه که بعدا ما یک برنامه در دانشکده روانشناسی داشته باشیم و روی مسئله ناخودآگاه و زمین ناخودآگاه صحبت کنیم. 3 سوال دیگر هم بگیریم که دیگه جمع‌بندی بکنیم. وقت عزیزانم گرفته نشد. چشم، بسیار ممنون جناب منصف، خسته نباشین، خیلی خوب توضیح دادین. از دانشکده ژورنالیسم خانم حسنا را داریم و همچنان از دانشکده حقوق و علوم سیاسی خانم نسیمه. شما میتونین به ترتیب سوالاتتان را خیلی فشرده مطرح بسازین. سلام و عرض ادب خدمت همه. انشالله صدای من را داشته باشین و ممنون از اینکه برای من وقت دادین. اون سیر گرامی سوال من اینجایی است که فرد خوب میدونه که افسرده است و خوب میدونه که باید راه حلی براش پیدا کنه و نمیتونه به روانشناس یا روان درمان مراجعه کنه یا هم شرایطش مساعد نیست. به نظر شما رفتاری که خودش بکنه برای خودش ایجاد کنه تا از این افسردگی بیرون شود چیه؟ و فردی که همیشه افسرهای درونی خود با گریه بیرون میشه و ظاهر میشه، آیا این صحبت از لحاظ روانشناسی کنن اختلال به وجود نمیاره؟ شفا. بخش دوم سوال شما نگرفتم، چی بود دادنده ما بخش دوم؟ با اون سیر گرامی مثلا فرد اندک رنج است، هر بودی مثلا رنج میبینه و یا اذیت میشه، بعد اینمی اذیت شدن خود را با گریه بیرون میده یا مثلا گریه میکنه، آیا این از لحاظ روانشناسی در کدام درجه افسردگی قرار داره و آیا کدام اختلال بر از این فرد به وجود میاره یا همین گریه کردن یا مثلا عقده بیرون دادن با گریه؟ متوجه شد. خانم نسیمه از دانشکده حقوق. با عرض سلام و شب بخیر و خسته نباشید خدمت اساتید محترم و دوستان گرامی. در بحث شما استاد بزرگوار گفته بودین همین ضمیر ناخودآگاه، اینا مطالعاتی دارم. یک کتابی رو که جدیداً مطالعه میکنم به اسم راز هست و اشتباه اگه نکنم نویسنده یک کتاب راندا برن هست. در این کتاب در بخشی که بسیار برای من جالب هست ای بود که میگفت که در این کتاب اشاره کرده که هر چیز مثلا تصور کن، مثلا اگر میخوای پولدار شوی، مثال میتونم مثلا خودت تصور کن که قدر مثلا پول دارم، یعنی میقدر پول در مثلا $10,000 اینا فردا به من میرسن، دیش فکر نکن که از چی راهی چی طریقی مثلا کائنات بر تو میرسونه. بعد من میگم که از نگاه روانشناسی یک نوع بازی دادن نیست که خدا بازی بیتیم یا مثلا خیلی چیزای دیگه که اتفاق میفته بدون اینکه ما تلاش بکنم و یک چیز اتفاق بیفته. اصلا یه اتفاق میفته یا نه؟ تشکر شما. بذار من همین 2 سوال جواب بدم. تمنا جان باز یک سوال آخرم بگیریم از این سوال آخر از کتاب راز. کتاب راز که اساساً جز کتاب‌های روانشناسی نیست، بلکه جز امر روانشناسی زرد قرار میگیره و من از شما خواهش میکنم که کتاب‌ها رو نخونید چون ذهن شما واقعاً درگیر میکنه. اگر اینطوری بود واقعاً میشه با تفکر به جای رسید. با افکاری که ما داریم، ما 40 سال هست داریم فکر میکنیم در مورد افغانستان، احتمالاً باید الان پیشرفته ترین کشور جهان میبوده و یا که ماها مثلا پولدارترین آدم‌های جهان میبودیم یا خیلی اتفاقات دیگه. اصلا ممکن نیست. یعنی چی؟ من مثلا شب بخوابم فکر کنم بگم که اوکی من فردا صبح به من $10,000 میرسه. من فکر میکنم کائنات شاید به شکل دیگری جواب بده. شاید در واقع
پاسخی که کائنات میده خیلی مؤدبانه هم نباشه اگر ما بریم پاسخ نگاه بکنیم. نمیشه عزیزم، اصلا امکانی وجود نداره. دنبال این مباحث روانشناسی زرد نباشیم. هیچ چیز بدون تلاش، بدون کوشش و بدون اینکه در مسیر زندگی شما داستان باشه به دست شما نمیرسه. و قدرت تفکر مهمه. خب مثبت اندیشی مهم هست. به شما کمک خواهد کرد که تصامیم درسته بگیریم، به شما کمک خواهد کرد که سلامت روانی خود حفظ بکنیم، به شما کمک خواهد کرد که انسان قابل تحمل تری باشه. می‌بینید مثلا آدمی که خیلی مثبت اندیش هست یا مثبت اندیشی عاقلانه ها نه ابلهانه، داستان مولا نصرالدین نشه که مولا نصرالدین داشت یک جای راه میرفت، از بالا سر یک دفتر رد شد و خرابکاری کرد رو لباس. بعد مولا نصرالدین سر بالا کرد گفت خدا رو شکر گاوها پرواز نمیکنن. این نوع مثبت اندیشی نه، این دیگه واقعا ابلهانه هست. بحث مثبت اندیشی یعنی این که من اگر اتفاق در زندگی من رخ میده بیشتر از اینکه به جنبه‌های منفی نگاه بکنم به جنبه‌های مثبتی رو نگاه بکنم. میدونید چی میگم؟ این مثبت اندیشی به ما کمک میکنه آدم قابل تحمل تر باشم، تصامیم بهتری بگیرم، افسردگی کمتر باشه، اختلالات اضطرابی کمتر باشه. ولی دیگه اینجوری کمک نمیکنه که من شب بخوابم صبح بیدار شم $10,000 به حساب بیاد. اینجوری بود که اکانتای بانکی ما افغانا پر بود. بیاز ما بیشتر از همه دلار رو هم دوست داریم، باید احتمالاً همه دلار به دست ما میرسید. نه، این و این کتاب راز، کتاب‌های مانند این اصلا نخونیم، اینا بیس روانشناسی نداره، بازی هست با الفاظ روانشناسی. روانشناسی خیلی رشته جذابی هست. خب بعد خیلی هم فکر میکنم که میتونم توی روانشناسی بیایم مثلا حرفای روانشناسی 4 کلمه رو میگه طرف میگه اوه من دیگه دارم حرفای روانشناسانه میگم، در حالی که اینطوری نیست. یک رشته به شدت سخت آکادمیک هست که خیلی ملاحظات اخلاقی زیاده داره و شما بابت هر یک کلمه‌ای که به عنوان روانشناس بگیم مسئول شناخته میشه. خیلی خیلی سخت هست از این نظر و بازی‌های روانی زیادی هم داره و به این چیزها توجه نکنیم، کار کنیم، تلاش کنیم و انشالله که $10,000 به شکل واقعی به دست بیاره. خب 2 سوالم داشتم از یه خانم دیگری که گفتم که فردی که افسرده هست. ببینیم اولا که تشخیص افسردگی شما نمیتونیم بذاریم. من خواهشی که از شما دارم این هست که هر تغییر مود، هر ناراحتی، هر احساس شکست، هر احساس سرخوردگی و دل‌آزاری افسردگی محسوب نکنیم. این یک اشتباهی است که ما میکنیم، اینطوری که هر کسی که ببینی به افغانستان میگه که من افسردگی دارم. آقا افسردگی یک تشخیص مشخصی داره، باید توسط روانشناس، توسط روانپزشک تشخیص بگیریم، باید فرم ها پر بکنیم، علائم داشته باشیم و بعد از اینکه تشخیص گرفتیم اون زمان کار درمان شما انجام بشه. اگر هم تشخیص بگیریم خط اول درمان افسردگی دارو درمانی هست. شما از پیش خودتون نمیتونیم افسردگی درمان بکنیم. کسی که زودرنج چطور؟ کسی که زودرنج مستلزم اختلالات روانی هست، بله. افرادی که حدود تحملی پایین هست به خود اولا آسیب میزنن و به دیگران آسیب میزنن. نوشخوار ذهنی خواهند داشت، مدام درگیر خواهند بود. ببین الان صحبتی که یکی از دخترها کرد، گفت که مثلا من شوهرم آمده 2 سال پیش به من گفته فلان کار منجر به سرطان میشه، من 2 سال هست با این کار درگیر هست. چرا؟ خب این ممکن هست که ناشی از همین باشه که اندک رنج هست، زود یک مسئله بزرگ میکنه و به خود آسیب میزنه. تحمل خور بالا ببریم، از هر چیزی نرنجیم، بپذیریم که در جهان آدم‌های مختلف وجود داره، بپذیریم که همه در جهان شما دوست ندارم به همون اندازه که کسانی هستم که شما دوست دارم، کسانی هم هستم که از شما متنفر هستم و عشق و نفرت چیزی که طبیعی در جهان وجود داره. اگر برای خود زندگی میکنه و هدف زندگی شما مشخص هست، دیگه از حرف زدن یک کسی، از کاری که علیه شما کسی بکنه نمیرنجه. این کار میکنه بکنه، مهم نیست. به من آسیبی اگر میخواد بزنه، من خودم من محافظت میکنه و خودم متوجه خود خواستم این نمیتونه به من آسیب برسونه، بذار که اونجوری باشه و این میتونه شما رو نجات بده. آخرین سوال رو هم بگیرید که دیگه بریم به جنبه. خانم ساعت 10 شب
بله خیلی ممنون. از خانم فرشته از دانشکده روانشناسی آخرین سوال را می داشته باشیم، اما لطفا خیلی فشرده خانم فرشته، چون که ما زمان زیادی نداریم و باید جمع بکنیم. ممنون. تشکر از شما. سلام خدمت رئیس صاحب گرامی، محمد صاحب عزیز، تمام اساتید و عزیزانی که در جلسه حضور دارن. تشکر محمد صاحب گرامی، خیلی یک وبینار عالی بود. میخوام کوتاه از شما یک سوال بپرسم عامر صاحب گرامی که در زندگی وقتی ما در فرآیند مواجه با بحران، انسان غالبا با نوع دوگانگی درونی و یک نوع تعارض عاطفی روبرو میشه. از یک طرف گرایش بر رهایی و نجات یافتن از دردهاست و از سوی دیگر همو اسارت درد و تجربه های بحران است. در سطح نظری مثلا ما قادر هستیم که دیگران را قناعت بدیم که امی بحران بخش از واقعیت و تجربه اجتناب ناپذیر زندگی است، اما در سطح فردی خود ما را قناعت دادن نمیتونیم. پرسش من این است که از منظر روانشناسی بحران چی سازوکارها و مداخلات میتونه به یک پارچگی درونی قانع سازی خویشتن و حرکت به سوی آرامش و بازسازی ما کمک بکنه؟ بسیار تشکر. جناب محمد صاحب بفرمایید. آخرین سوال که سوال به شدت تخصصی هم. با بخش از صحبت و موافق نیستم خانم فرشته که گفتیم ما در سطح فردی نمیتونیم خود رو قانع بکنیم که بحران بخشی از تکمیل کیفیت زندگی ما هست. چرا در سطح فردی نتونی قناعت داشته باشی؟ در سطح فردی همه ما باید بپذیریم که اساساً در زندگی هیچ انسانی وجود نداره که در طول زندگی برای لذت بردن و رسیدن به همه آمال، آرزوها و آرمانها در جهان به دنیا آمده باشه. هیچ انسانی در چنین سطحی نیست و شما پیدا هم نمی‌کنید این شخصه، چه در گذشته، چه در آینده و چه در حال. همه انسان‌ها در بخش از زندگی دچار آسیب هستن و دچار مشکل. من موافق این نیستم که درد، بحران و زجر همیشه جنبه منفی داره. من اتفاقا موافقی هستم که بخشی از درد رشد دهنده هست. برگردیم به صحبتی که بین شمس و مولانا برقرار شد. مولانا از شمس پرسید که زخم‌های ما چه؟ زخم‌هایی که در جان ما وجود داره چه خواهد شد؟ و شمس چی پاسخ داد؟ و نور از آن وارد خواهد شد. اتفاقاً بحران‌ها، مشکلات، آسیب‌ها در خیلی از موارد برای ما رشد دهنده خواهند بود، به شرط اینکه ما قدرت این داشته باشیم که از ابعاد مختلف به این بحران نگاه بکنیم. چند سال پیش در مثال شخصی خود میزنم، چند سال پیش برای من اتفاق افتاد که بسیار به من دردآور بود. من برای رسیدن به یک موضوعی خیلی تلاش کرده بودم، اونقدر تلاش کرده بودم که فکر کنم مثلا 1 سال مکمل من روی این موضوع کار میکردم و وقت میگذاشتم، هزینه میگذاشتم، میرفتم صبح زود بیدار میشدم، عصر مثلا به خانه برمیگشتم و بعد از 1 سال به هیچ عنوان به دست اون موضوع نرسید و عجیب من دچار ناراحتی شدم. اصلا قابل بیان نیست. شاید مثلا بگم من تا مرز افسردگی رفتم و برگشتم. امروز که نگاه میکنم به موضوع بسیار خوشحالم که اون دوره گذراندم و اون آسیب رو حتی گذراندم، چون زجر و ناراحتی که در آن دوره از زندگی من کشیدم باعث شد که شخصیت امروز من ساخته بشه و نگاه من امروز به مسائل بسیار متفاوت بود تا مثلا 5 سال 6 سال تا 7 سال پیش. هیچ وقت فکر نکنیم که عملا هر مشکلی که در زندگی شما وجود داره فقط جنبه منفی داره. خیر، وقتی یک سنگ در دست سنگ تراش قرار میگیره، در حالت عادی یک سنگی است که خب زیبایی آنچنانی نداره، اما سنگ تراش
با ضربات متعددی که به سنگ میزنه باعث میشه که اون شکل بگیره. مشکلات ما خیلی از مواقع این چنین هست و ما شکل میده و باعث پختگی نگاه ما میشه، به شرطی که ما آگاه باشیم که هر مشکلی هم جنبه مثبت داره هم جنبه منفی داره و ما باید سعی بکنم که جنبه مثبت او رو ببینم و از اتفاقاتی که در زندگی من میفته چیزی بیاموزم. یک خطا مکرر تکرار نکنم. اگر خطایی برای من رخ داد یاد بگیرم که تکرار او باعث آسیب بیشتر من میشه. پس برای رسیدن در سطح فردی اگر بخوایم به یک تکامل برسیم و به یک تحکم برسیم باید به جنبه‌های مثبت مشکلات نگاه بکنیم، سعی بکنیم از آسیب‌ها چیزی بیاموزیم، سعی بکنیم از شکست‌ها برای رسیدن به پیروزی استفاده بکنیم، بیاموزیم که انسان با مشکلات مختلف پخته‌تر میشه، تجربی بیشتر میشه و از پختگی که بعدها به دست میاریم لذت ببریم. میوه خام وقتی که روی درخت هست یا میوه کال باید حتما نور شدید آفتاب رو بخوره تا به رسیدگی و پختگی برسه. وقتی که نور شدید آفتاب خورد و اون پخته شد و رسیده شد، طعم اون میوه و لذتی که از خوردن اون میوه ما خواهیم داشت اصلا شبیه به میوه خام نخواهد بود. خصوصا برای خانم‌های عزیز دقت داشته باشه. من همیشه میگم برای شما و خیلی از دوستام میگم و دوستام شما هم بشنوید، از سنین میان سالی، از سنین عبور از مثلا 20 سالگی وارد دهه 30 زندگی شدن، وارد دهه 40 زندگی شدن لذت ببریم. خیلی ارزشمند هست، واقعا ارزشمنده. پختگی، رسیدن به کمال، رشد، همه اینها لذت بخشه و هیچ کدوم اینها به دست نمیاد مگر اینکه شما از سختی گذاشته باشیم. تا زمانی که از کوهپایه‌های پر از دستانداز عبور نکنیم به قله زیبا نمیرسیم و وقتی که به قله نرسیم لذت دیدن یک طلوع آفتاب ارزشمند نخواهیم داشت. بسیار ممنون از شما. خیلی صحبتام طولانی شد. جلسه من صحبت رو به پایان میرسونم. از همه عزیزانی که کمک کردم که برنامه برگزار بشه، ریاست محترم دانشگاه، عزیزان ما در هیئت اداری دانشگاه، دکتر سبستانگزی عزیز که حضور داشتم در جلسه و خیلی مقدم میگم حضور اینا، همکاران عزیزم در بخش نشراتی، آمریت محترم وبینارها، تولید ویدیو، طراحی پوستر و پخش رسانه‌های جمعی دانشگاه و کل آدم که پشت وبینارها هستم و کار میکنم کامل تشکر دارم از همه محصلین. خوشحال هستم که عضو خانواده دانشگاه آنلاین زن هستم و خیلی افتخار میکنم به این موضوع. همه شما جزء سرمایه‌های ملی افغانستان هستیم و ما افتخار میکنیم که بستری فراهم کردیم برای که سرمایه‌های ملی افغانستان در کنار هم باشن. ممنون از که وقت خود به ما دادیم و جهان سپاس. بسیار تشکر میکنم جناب معاون صاحب عزیز و محترم. اولا که خسته نباشین. سپس وبینار بسیار عالی بود، واقعا همگی ما لذت بردیم و کیف کردیم. امیدوار هستم که دوستان و عزیزان بتانند که نکات مثبتی وبینار را در ذهنشان بسپارن و در زندگیشان اثرات مثبت بگذاره. در کلام آخر قبل از اینکه بخوایم با شما خداحافظی بکنیم، از جناب دکتر محمد ظریف علم استانگزی عضو هیئت رهبری دانشگاه آنلاین زن تقاضا میکنم تا سخنان پایانی وبینار علمی امروز را عهده‌دار شوند. تشکر. نحمده و نصلی علی رسول الکریم. سلام و احترامات به رئیس عمومی پانتون آنلاین زن، معاون صاحبای محترم، رئیس صاحبای پنجایه‌های پانتون آنلاین زن، اساتید گرامی و محصلین گرانقدر و سایر مهمانانی که در این ویبینار اشتراک کردند، به همه احترامات تقدیم. در قدم نخست برای شهدای زلزله اخیر کشور عزیز ما افغانستان دعا میکنیم. اللهم اغفرهم وارحمهم وجعل الجنة مثواهم، انا لله و انا الیه راجعون. خداوند جنت الفردوس را جایشان کنه و بر بازماندگانشان صبر جمیل نصیب فرماید. خسته نباشید جناب معاون صاحب، معلومات بسیار خوبی را
ارائه کردن معاون صاحب گرامی. واقعا سمیناری بود که از او سود بردیم و آموختیم، خصوصا در عرصه روانشناسی و در آسیب ها و آفات طبیعی که در کره خاکی زمین واقع میشه. انسان ها بعد از این آفات ها با چی مشکلات روانی سردوچار میشه که بدون شک نظریات تخصصی و مسلکی معاون صاحب در خور ستایش است و واقعا آموختیم از پیشش و ای کاش چنین کادرهای در افغانستان اجازه کار می داشتن، اجازه تعلیم و تحصیل می داشتن که با چنین آفتهای طبیعی از نظر مسلکی برخورد می کردن. از یک طرف کسایی که در این زلزله آسیب جسمی دیدن، بدون شک زنده هایشان آسیب روحی هم دیدن و خصوصا خانم ها که قشر هستند که ضرورت بیشتری برای تداوی روحی و مشوره های روحی دارن. زمینه مساعد می بود نه تنها که درمان جسمی آنها توسط طب درمانی می شد، از نظر روحی هم توسط روانشناسی روانپزشکی هم تداوی می شدن و چنین کادرهایی می بودن که برشان خدمات ارائه میکنه. با آن هم پانتون آنلاین زن در عرصه اکادمیک خودش و در بخش مسلکی خویش چنین سمینار را تدارک دیدن که هم خالی از مفاد نیست، در چینل یوتیوب و در سایر شبکه‌های اجتماعی به نشر میرسه. از این نظریاتی که استاد گرامی جناب زمانی صاحب ارائه کردن و همچنان سوالهایی که مطرح شد، پاسخهایی که ارائه شد، از این هم میشه که استفاده کنندگان دانشگاه آنلاین زن هم در عرصه در مبخش خود، یعنی بخش اکادمیک خود، هم خدمات خود که به می اندازه که برشان سهم می رسید، سهم خود برای آسیب دیدگان زلزله اخیر و ای آفت بشری انشالله ادا کردن. اگرچه ما امکانات مادی نداریم، اما چیزی که ما داریم او معنویت است و او معنویت انشالله در این سمینار خود ما ادا کردیم. و نظریات تخصصی که جناب معاون صاحب ارائه کردن، چون در اونجا ما خود صلاحیت نمیتونم که در او بحث داشته باشم و واقعا تمام ابعاد مسائل مورد بررسی خود قرار دادن. در قسمت دیگه که فوت شد میخوایم که در او بخش هم یک قسمت تکمیلی داشته باشم که بخش حقوقیش بود. در بخش حقوقیش هم که استاد گرامی ما نسبت معاذیر و مشکلات نتانستن اشتراک کنن که در چنین آفت‌های طبیعی، زلزله ها و سیلاب ها و چنین آفت‌هایی که وجود می از نظر حقوقی چی اثرات داره، بالا از یک اشاره کوچک می داشته باشم. در این شک نیست که بین دولت و ملت یک قرارداد وجود داره که این قرارداد به نام از نظر حقوق اساسی به نام قرارداد اجتماعی یاد میشه و قرارداد اجتماعی به این معناست که دولت ها در اجتماع ها و کلکتیو از بشریت و انسان ها دولت ها ایجاد میشه که همون به اساس حقوق اساسی که قلمرو و نفوذ و حاکمیت است. نفوذ یکی از وجیزگی ها و خصوصیات عمده تشکیل دولت ها است که از زمان کلاسیک دولت ها تا به حال این منعیس یکی از خصوصیت های مهم ایجاد دولت ها شناخته شده. بنان وقتی دولت ها به وجود می آید، امی قراردادی که بین دولت و افراد جامعه به وجود می آید به نام قرارداد اجتماعی یاد میکنه. یعنی عموم مسائلی که در دولت های کلاسیک وجود داشت که نظام ها یا حاکمیت ها و یا پادشاهی های مطلقه بود، این پادشاهی های مطلقه توسط قانون از بین برده میشه و همون است که صلاحیت های زعیم که او برابر شاه باشه، رئیس جمهور باشه، صدر اعظم باشه، این صلاحیت های آنها در محدوده قانون منحصر میشه. همون است که حقوق بین قرارداد اجتماعی برای هر دو طرف که دولت و فرد از حقوق و وجایب را ایجاد میکنه. دولت ها حق دارن بالای رعیت، رعیت ها حق دارن بالای دولت، در مقابل رعیت وجیبه داره در مقابل دولت، دولت وجیبه داره در مقابل رعیت. این نکته را به این خاطر اشاره کردم که در امی بحثی که ما ایجاد کردیم یا در چی بحث آغاز کردیم، خصوصا در آفت‌های طبیعی، اینمی قرارداد اجتماعی که حق و وجیبه را برای هر دو طرف به وجود میاره که هم دولت است هم افراد است، این حقوق و وجایب کمی دیگرگون میشه از نظر حقوقی. یعنی حقوق اتباع
یا اشخاصی که در جامعه زیست میکنن یا تحت سیطره دولت ها زیست میکنن، در این آفت های طبیعی حقوق اینها بیشتر میشه، وجایب اینها از بین یا مکلفیت های اینها از بین میره. در مقابل مکلفیت های دولت بیشتر میشه، حقوق دولت که بالای رعیت است او از بین میره. به طور مثال سادهش میگم، حقوقی که افراد دارند، خدماتی که برای افراد باید ارائه شود، این خدمات باید نسبت به حالت نرمال چند بیشتر شود. خصوصا در این زلزله اخیر خدماتی که دولت ارائه میکنه از همه ابعاد سکتوریش که وزارت صحت و وزارت ضد حوادث و نمیفهم سایر وزارت های سکتوری که در این بخش فعالیت دارند، یا چند باید فعالیت های اینها بیشتر شود تا کسایی که در اینجا آسیب دیدن با آسیب دیدگان کمک های بشردوستانه بیشتر برسه. همچنان حقوقی که اتباع افغانستان دارن یا اتباع یک کشور داره، او حقوق باید در آینده برای اینها مسئولیت های زندگی را فراهم بسازه. به طور مثال مسکن که یکی از حقوق اساسی اتباع است که دولت ها مکلف هستند که برای اتباع خود مسکن ایجاد کنند و مسکن به وجود بیارن و یکی از جمله حقوق اساسی اتباع است. این مسکن چگونه باشه؟ مسکن مسئول باشه، خصوصا در ساحات یا آسیب دیده، ساحه که آل تشخیص شد که ساحه آسیب دیده شده، برای اینها مسکن های جور شود که این مسکن ها در مقابل این زلزله ها و این آفت ها مسئول باشه. بنابراین حقوق افراد بیشتر شد. در اینجا وجیبه دولت چند حتی در بخش های سبسایدی و کمک های بلایعوض باید برای مردم به شکل کمک ها برسه که این کمک ها به شکل عادلانه باشه و به شکل ای باشه که واقعا یا زندگی مسئول در آینده در این محیط و در این ساحه به وجود بیارن. بنابراین دیدیم که در اینجا حق افراد بیشتر شد و مکلفیت و وجیبه دولت، حق افراد هم بیشتر شد، مکلفیت و وجیبه دولت هم بیشتر شد. در مقابل که جنبه دیگه شد میگیم که حق دولت از بین میره و مکلفیت دولت بیشتر میشه و در مقابل حق افراد بیشتر میشه، خصوصا مالیه و محصولی که بالای افراد از نظر بنیه مالی یا از نظر حقوق مالی که بالای افراد از نظر اقتصادی وجود داره یا کاملا از بین میره. دولت هیچگاه حق نداره بالای ساحات آسیب دیده اتباعی که در او ساحه زندگی میکردن و آسیب دیدن مالیه ها و مالیه هایی که بالای زمین های زراعتیشان است، مالیه هایی که بالای افراد است، این مالیه ها همه از بین میره و دولت نباید این مالیه و این حقوق مالی خود از این اشخاص بگیره. بنان کاملا این از بین رفت. و در بحثی که قرارداد اجتماعی میکنیم، حتی در قراردادهای عادی تجارتی اگر شما دیده باشین، یک قرارداد تجارتی را ارگاه دیده باشین که بین دو فرد خصوصی یا سکتورها منعقد میشه، در اونجا یک ماده دائما من حیث حالت فورس ماژور یا حالتهای حوادث غیر مترقبه پیش بینی شده باشه که در این حوادث غیر مترقبه قراردادها که تکالیف به وجود میاره یا حقوق به وجود میاره یا در حالت معطلیت قرار میگیره. بنابراین حقوقی که دولت داره بالای اتباع در این ساحاتی که آسیب دیده شده، این حقوق معطل قرار میگیره و این حقوق دولت ها نمیتونه. برخلاف دولت ها سبسایدی باید کنه، کمک های بلایعوض باید کنه یا کمک های با قرضه های بلایعوض باید کنه، با کمک های بشردوستانه بیشتر کنه که این مسائل در اونجا این مردم ها دوباره امو آسیب اقتصادی، نه تنها آسیب های جسمی که دیدن بلکه این مردم آسیب اقتصادی دیدن، زراعتشان، خانهشان، همه جا دار و ندارشان از بین رفته. بر علاوه از که این آفت ضایعات بشری داشته، ضایعات انسانی داشته، ضایعات اقتصادی بسیار زیاد داشته. دولت در این قبال تدابیر باید ایجاد کنه. از نکته نظر دیگه که در بحث حقوق اداری است، اداره کلانترین اداره در سطح کشورها دولت است. دولت در سطح یک کشور کلانترین اداره است که از جانب قوه مجریهش یا قوه حاکمیش که قوه مجریه است که بیشتر خدمات ارائه میکنه، اینجا تکالیف برای ازیا در هر سکتورش ایجاد بشه. به طور مثال اگر ما در سکتور تحصیلات عالی ببینیم، فعلا در سکتور تحصیلات عالی آفت کنر ای را تثبیت کرد که برای خانم ها در عرصه های مختلف تعلیم و تحصیل ضروری است، خصوصا در عرصه طبابت. شما ببینید که در اینجا خانم های زایمان ولادی میکردن، حتی حاضر نبودن که دکتر مرد آنها را
معاینه کنه، اگرچه در حالت اضطرار از نظر شرعی هم جایز است که برای از خدمات طبی از جانب مرد صورت بگیره. اما این حالت اضطرار از نظر شرعی هم وقتی که پیش بینی شده به اساس قواعد فقهی و یا اصل شرعی که قرآن میفرماید بسم الله الرحمن الرحیم فمن اضطر غیر باغ ولا عاد فلا اسم علیه، کسی که در حالت اضطرار باشه گناه نیست و این گناهگار نیست. و به اساس می اصل شرعی قاعده فقهی استنباط شده که لعن ضرورات تبیح المحظورات، در حالت ضرورت این موضوعات محظور یا گناه حلال می باشه، جایز است. اما این حالت اضطرار مادام العمر نیست. ما در آینده ها و یا دولت ها مکلف هستند از نظر حقوقی و سکتوری که برای دفع این حالت های ضرورت باید تدابیری را بگیره. تدبیری از این چی است که طبقه نسوان اجازه بده برای پانتونها تا برن تحصیلات خود در عرصه های مختلف اجتماعی که ضرورت مبرم بشری جوامع فعلی و وجود داره در او عرصه ها تعلیم و تحصیل کنند تا در چنین حالت ها و یا حالت های نرمال خدمات اجتماعی و خدمات سکتوری اداری را از جانب سکتور دولت برای مردم ارائه کنند. شما در عرصه طبابت دیدین ما با کمبود دکتر نسوان مواجه بودیم. از نظر دیگه که سمینار امروز ما بود و جناب معاون است بسیار خوب این مسائل مطرح ساختن. ما در بعد دیگه که در فاکولته یا پانزه روانشناسی خود طبقه اناس وقتی ما روانشناس های متخصص تربیه کنیم و اینها را به کار بگماریم و به کار اشتغال بورزن، اینها خوبتر میتونن در چنین آفت ها خصوصا در چنین حالت ها برای خانم هایی که از نظر روانی آسیب دیدن برای آنها خدمات خوبی را ارائه کنند. شما میفهمید معاون صاحب می موضوع را امرای من ان شاء الله تایید میکنه که از نظر روانی هر خانمی که روانش متاثر شده برای او خانم و هم جنسش خوبتر مشوره های روانی داده میتونه نسبت به مرد، چون مشکلات روانی که وجود داره بعضی اسرار خود امی مریض روانی هم وجود داره که او را نمیتونه برای جنس مخالف خود بازگو کنه. بنابراین هم جنسش باید وجود داشته باشه که برای او ایره بازگو کنه تا بتونه که مشکل روانیش درکش هم جنسش خوبتر میتونه که عبارت از خانم است. بنابراین مرد نمیتونه او را درک کنه و اول برای مرد او را گفتن نمیتونه. مسائل عرفی، مسائل حیای شرعی و عرفی در خانم‌های ما الحمدلله استوار است. از اون لحاظ نمیتونه از نظر مسائل اجتماعی و دینی و اعتقادی که این خانم و این خواهر ما این مسائل بازگو کنه. بنابراین بر رفع این مشکل و برای رفع این چالش ما میتونیم که خانم‌ها در عرصه روانشناسی بیشتر تربیت شوند، چرا بیشترین آسیب ها را خانم ها دیدن. خصوصا در جنگ های 45 ساله افغانستان بیشترین آسیب های روانی اگر احصایی وجود داشته باشه و معاون صاحب ارائه کنند بیشترین آسیب ها را خانم ها دیدن. چرا خانم ها از نظر روانی نسبت به مردها بیشتر آسیب پذیر هستند و در افغانستان وقتی که از نظر تکالیف روانی و مشکل روانی بیشترین صدمه ها را خانم ها دیده، از اون لحاظ ما ضرورت به بیشترین کادر تخصصی از جانب خانم ها داریم که برای قشر آسیب پذیر راهنمایی کنه. و این کادر از کجا تربیه میشه؟ از پانتون و دانشگاه و پانزه تربیه میشه و وقتی که پانزه در روی خانم ها بسته باشه طبیعی است که ما نمیتونیم این قشر در عرصه روانیشان کمک کنیم. و همو است که از نظر سکتوری دولت در این خدمات خود و در اول صحبت های خود که گفتم که در قرارداد اجتماعی وجود داره در این خدمت خود پس میمانه و دولت نمیتونه و یا سکتورهای دولتی نمیتونه که خدمات شایان را برای اتباع خود ارائه کنه و خدمات تکالیف دولت هست و این تکلیف از این تکلیف وقتی که دولت نسبت نبود کادر شانه خالی کنه امو است که دولت ها ناکام هستند. این دولت های نیستند که تمام خدمات برای اتباع خود ارائه کنند و این خدمات از نظر رنگ و جنس و نژاد و مذهب و دین و اعتقاد باید تفاوت و تبعیض وجود نداشته باشه، علی السویه برای تمام اتباع کشور باید خدمات ارائه شود با در نظر داشت جنس، رنگ، نژاد، قوم و تمام مسائل باید خدمات ارائه شود. بنابراین من میخوایم صحبت ها بسیار دراز شد چون یک بود از او بحث حقوقی بود، از اون لحاظ از این بود هم ما یک اشاره کوچک داشتم و باز هم از جناب معاون صاحب تشکر. سمینار بسیار عالی بود. باز هم به روح رفتگان زلزله اخیر کنر و قسمت های از ننگرهار
اتحاف دعا میکنیم، از درگاه عزت متعال برایشان جنت الفردوس میخوایم و از خداوند استدعا داریم که چنین آفت را دیگر در سرزمین ما و در سرزمین تمام انسانیت و در تمام کره زمین در آینده نبیاره و چنین قربانی های از بشریت و انسانیت نگیره و این دعا را انشاءالله در نمازهای خود و در تمام اوقات خود به خداوند التجا میکنیم و از خداوند در برابر گناه هایی که داریم از او هم آمرزش میخواهیم و خداوند طرف گناه های ما نبینه و طرف امو رحمت خود یا الهی ببین و به این رحمت تضیافت ها ما را رهایی ببخش. تشکر از توجهتان. بسیار تشکر میکنیم از شما جناب دکتر صاحب عزیز، خسته نباشین. زیر مجموعه خودم هستم مثل مجموعه‌ای که سخت تهی است. در سرم فکر کاشتن دارم گرچه باغ من از درخت تهی است. عشق آهوی تیزپا شد و من ببر بی حرکت پتوهایم. شرمگین نیستم که تا امروز نرسیدم به آرزوهایم. نرسیدن رسیدن محض است. آبزی آب را نمی بیند. هر که در ماه زندگی بکند رنگ مهتاب را نمی بیند. دوری و دوستی حکایت ماست، غیر از این هرچه هست در هوس است. پای احساس در میان باشد انتخاب پرنده ها قفس است. وسعت کوچک رهایی را از نگاه اسیر باید دید. کوه در رشته کوه بسیار است، کوه را در کویر باید دید. گرچه باغ من از درخت تهی است، در سرم فکر کاشتن دارم. شعر را، عشق را، مکاشفه را، همه را از نداشتن دارم. و اینک به فرجام نشست امروز می رسیم. نشستی که در پرتو اندیشه های والا و سخنان نغز غنا و عمق بیشتری یافت. از استادان فرهیخته، ارائه دهنده محترم، تیم پرتلاش نشرات و همه دانش‌پژوهان و مهمانان عزیز که با حضور ارزشمندشان بر این محفل علمی رونق بخشیدند، صمیمانه سپاسگزاری می‌نمایم. امیدواریم آنچه امروز گفته و شنیده شد